به نام الله مهربانترین مهربانان، بهترین ستایش ها از آن الله است، پروردگار جهانیان، بخشنده مهربان، مالک روز جزا. بار الها، تنها تو را می پرستیم و تنها از تو یاری می جوییم. پس ما را به راه راست هدایت فرما، راه آنان که به دیشان نعمت داده ای و نه راه کسانی که بر آنان خشم گرفته ای و نه راه گمراهان. آمین. بار الها بر محمد و آل محمد درود فرست، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم درود فرستادی، و بر محمد و آل محمد برکت عنایت فرما، آنگونه که بر ابراهیم و آل ابراهیم برکت عنایت فرمود. و با هزاران درود و سلام خدمت همه شما خوبان، عزیزان و مهربانان، انده رو شاکریم که یک بار دیگر این فرصت رو در اختیار ما قرار داد تا مهمان فضای گرم خانه های شما باشیم با یکی دیگر از برنامه های سفره دل. شخصی در هتلی برای خودش یک اتاقی کرایه کرده بود. هر وقت از اتاق خودش خارج می شد می دید که یک خانمی به همراه یک دختر بچه کوچکی از اتاقای مجاور خارج می شه و می رو. وقتی که برمی گشت احیانا اون رو در مسیر مشاهده می کرد که تنها به همراه این دختر بچه رفت و آمد می کنه. یک هفته هر روز همین حکایت تکرار می شد تا اینکه یک روزی مردی از این اتاق خارج شد. به مجرد اینکه این مرد از این اتاق خارج شد، یعنی اتاقی که اون خانم اونجا بود، در ذهن این همسایه که در این هتل زندگی میکنه گمانها اومد، برای خودش داستانها تراشید، برای خودش اتهامها زد و قضاوتها کرد. شاید به زبون هم نیاره، نیازی نیست که انسان در این موارد به زبون بیاره، همین که در دل خودش نسبت به یک فرد، نسبت به یک شخصی که نمیدونه حکایت زندگیش چیست، گمانهایی از پیش خودش بدون دلیل میاره، بدگمان میشه، برای خودش گناه میتراشه. این فرد نمیدونست که این مرد پدر این دختر و همسر این زن، که قبل از استقرار این مرد یعنی همسایه در این هتل، یکی دو روز قبل از اون اتاق مجاور رو، سویت مجاور رو کرایه کرده و به همراه همسر محترمش و دختر بچهش اینجا اتراق کردن برای چند سباهی و مجبور شده یک هفته برای سفر بره و بعد از یک هفته برگشته. یک اتفاق کاملا عادی و هیچ مسئله خاصی هم وجود نداشته که سوء ظن ایجاد بشه برای این همسایه. بارها شده برای ما در زندگی این اتفاقها میفته، ما نمیدونیم اصل جریان چیه، به مجرد اینکه یک چیز رو میبینیم سوء ظن پیدا میکنیم، بدگمان میشیم نسبت به اون موضوع، نسبت به اون شخص، و پیش خودمون ندانسته قضاوت میکنیم. بدگمانی گناه بزرگی است. بدگمانی به تعبیری غیبت قلبه. بدگمانی سبب میشه که بیماری های فراوانی رو به دنبال داشته باشه. در برنامه گذشته اگر ما رو همراهی کرده باشین، درباره شایعه پراکنی و گناهش و مصیبتی که جامعه دچار میشه بر اثر شایعه پراکنی صحبت کردیم و عدم توجه به اونها. یکی از دلایلی که سبب ایجاد شایع پراکنی میشه سوء ظن و بدگمانی نسبت به دیگران. نه تنها شایع پراکنی، بیماری های مثل تجسس، غیبت کردن هم از بدگمانی نسبت به اطرافیان ایجاد میشه. بدگمانی نسبت به مردم، بدگمانی نسبت به الله تعالی قبل از اون، بدگمانی نسبت به انبیا و رسالتشون، اینها همه بخشایی از بدگمانی به حساب میاد که جا داره نسبت به این موردها و این موارد دقت بیشتری داشته باشیم و یک
بررسی داشته باشیم تا خودمون رو نجات بدیم از افتادن و واقع شدن در این بیماری ها. به خاطر این مهم، به خاطر این که بدونیم بدگمانی چی هست، سوء ظن به چه مواردی اطلاق میشه و چه مواردی رو در بر میگیره، آیا هر گمانی سوء ظن و گناه هست و یا نه تفاوت هایی داره، به همراه کارشناس محترم برنامه جناب دکتر نور محمد عمرا این موضوع رو به همراه شما عزیزان شروع خواهیم کرد، به این امید که بتونیم خودمون رو از این بیماری دل نجات بدیم و دلمون رو صفا بدیم نسبت به این بیماری. جناب دکتر، بنده عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما از طرف خودم و به نمایندگی از بینندگان عزیز. بنده هم عرض سلام و ادب دارم خدمت شما بزرگوار و خدمت دوستان اتاق فرمان و همچنین عرض سلام و ادب دارم خدمت همه بینندگان عزیز هر جای دنیا که هستید. انشاءالله شاد و سربلند و بدور از بیماری های دل و دلهاتون برقه خانه ایمان و خانه تقوا. در خدمت شما هستم. بفهم جناب دکتر، درباره بدگمانی و به هر حال که یکی از انواع بیماری های دل هست، بهترین نسخه بدون شک برای حل این بیماری و بهترین راه فهم این بیماری نسخه است که الله متعال برای دل های بیمار فرستاده و به تعبیر خودش شفاء لما فی الصدور هست، یعنی شفا دهنده آن چیزی که در دل هاست. دل های بیمار رو قرآن کریم شفا میده. بدگمانی رو الله تعالی در قرآن کریم چگونه تصویر کرده و نظر قرآن کریم درباره بدگمانی چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمدلله و صلاة و سلام على حبیب رسول الله و على آله و صحبه و مولاه. بدگمانی واقعا یکی از بیماری های بسیار مهلک و کشنده که احیانا باعث میشه که زندگی انسان و چه بسا که آخرتش از دست بره و خدا نکرده طرف مورد لعن و نفرین پروردگار متعال قرار بگیره. شما وقتی که برنامه دلهای بیمار رو شروع کردید واقعا بسیار زیرکانه بود وقتی که مطرح میکنید و اهمیت میدید به بیماری های دل بیشتر از بیماری های جسم. در آموزهای دینی ما هم این رو داریم که قرآن و سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به بیماری های دل بیشتر پرداختن تا به بیماری های جسم. بله، فاحشه‌گری، نمیدونم شراب‌خوری، دزدی، اینا همش بیماری ها هست، همش به اصطلاح گناهان بزرگی هست. اما میبینیم که حجم بیماری های دل در آموزهای دینی بیشتر هست. بیماری های حسد، کینه، بدگمانی، اینا بیماری هایی هست که بیشتر شارع اسلام و آموزهای دینی به اون پرداخته، چرا که ضرری اینها در واقع بیشتر هست. اینها که فرد رو ریشه‌کن میکنه، اینها که فرد رو از یک عنصر مفید و یک عنصر سازنده به یک عنصر منفی و ویرانگر تبدیل میکنه. اون گناهانی دیگه خب گناه هست، اما وقتی که فرد توبه میکنه، وقتی که فرد میاد با کار نیک اون اشتباهش رو جبران میکنه، خب حتا کمن لازم بنه قلبش پاک میشه، دلش پاک میشه، راه رسمش درست میشه و انسان مفیدی میشه. در حالی که علاج و درمان بیماری های دل خیلی مشکلتر هست، دور شدن از اونها خیلی سختتر هست. یک توبه سرسری هم خیلی وقت هاست که جوابگو نیست و طرفی که بیمار شده با نسخه های بسیار ساده نمیشه رو علاج کن. وقتی ما میایم به بدگمانی در قرآن کریم نگاه میکنیم، میبینیم که یک آیه بسیار بسیار شدیدی در سوره حجرات آیه 12 این موضوع رو صراحتاً و گویا مطرح میفرمایند. در این آیه میخونیم که خداوند متعال میفرمایند یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، اجتنبو کثیرن من الظن، از خیلی خیلی گمانها دوری کنید و برحذر باشید. چرا؟ چون که ان بعض الظن اثم، چرا که برخی از این گمانها گناه هست. یعنی چون که برخی از گمانها گناه هست، شما باید از خیلی خیلی گمانها
دوری کنی تا مبادا که در این برخی بیفتی، یعنی یک اقیانوسی از گمان دوری کنی تا نشاید کوزه ای از این گمان که محظور هست و خراب است و گناه هست نکنه که شما در این کوزه بیفتید و در این باتلاق گیر کنید. از این خیلی به صلاح مورد خیلی بدی هست و به همین هست که یکی از علما به نام ابن نجار میفرمایند که کسی که بدگمان شد به دوستش، به برادر مسلمونش، در واقع اون به خداش بدگمان هست، به خداش اهانت کرده، به خداش بد کرده. چرا؟ چون که خداوند میفرماید که اجتنبوا کثیرا من الظن، بعد از خیلی از گمانها دوری کنید و این کار رو اون نکرده. در این آیت می خونیم که به صلاح خداوند متعال می فرماید ولا تحسسو ولا تجسسو ولا یغتب بعضكم بعضا ایحب احدكم ان یأکل لحم اخیه میتا فکرهتمو. انگار که بدگمانی باعث میشه که آدم چیکار کنه؟ فضولی کنه، بره سر و گوش با بده که چی بود حقیقت امر، همون تجسس میشه. از بدگمانی اومد به بزرا موندم شدن مردم، دنبال عیب و ایراد رفتن مردم، جاسوسی کردن در حق مردم. خب این مرحله بعدیست که سببش چی بود؟ بدگمانی. بعد از این که رفت دنبال سر و گوش آب دادن، شروع میکنه خب این حرفا رو باید به دیگران هم برسونه، باید همه زحمت کشید، باید دیگه به دیگران هم برسونه، شروع میکنه به غیبت کردن. در واقع این غیبت کردن که گناه زبان هست، منشأش چی بود؟ منشأش همون به اصطلاح بدگمانی که در واقع غیبت قلب بود، غیبت دل بدگمانی بود، اومد رسون به تصویر به اصطلاح فیزیکیش که شد چیز ظاهریش که غیبت بود. حالا این مرحله غیبت که بعد از یه مرحله تجسس و گوش آب داده، سر گوش آب داده، این مرحله سوم که از شکل ظاهری یک گناه به اصطلاح فیزیکی است و گناه کمتر از بدگمانی است، این رو ببینید که خداوند تصویر این رو چی میگه. میگه که این به اصطلاح غیبت کردن انگار این است که انسان بیاد برادرش که مرده، جسد برادر مردهش افتاده، اون بیاد همین مثل گرگ بیفته به جون برادر مردهش و گوش برادر مردهش رو بخوره. تصویر بسیار زشتی است، تصویری است که دیگه حتی حیوان، حتی گرگ این کارو نمیکنه. گرگ یه گرگ دیگه بمیره، دیگه نمیره اونو بخوره. یک نمیدونم شیری وقتی یه شیر دیگه، شغال شغال دیگه بمیره، نمیره بخورنش. این تصویر بسیار بسیار زشت و بسیار بسیار تون ما تصویری که از تصویر همون کسی است که غیبت میکنه. حالا خودمون فکر کنیم دیگه، تفکر کنیم اگر این غیبت هست و این از تصویرش، پس اونی که بدگمانی کرده، اونی که به صلاح شروع کرده، آغاز است، اونی که به صلاح غیبت دل کرده، اون چقدر کار زشت و ناپسندی کرده. اینه که میبینیم افرادی که بدگمان بودن در طول تاریخ بشریت به کجا رسیدن. وقتی مثلا پیامبری میومد، حضرت هود علیه السلام میومد، اونا میگفتن که این نارد از اون نوح من الکاذبین، ما فکر میکنیم که اون میکنی که تو دروغ میگی. وقتی حضرت نوح علیه السلام اومد، گفتن که چی؟ من نظر نکن کاذبین، ما گمان میکنیم که شما دروغ میگی. همین گمانشون، همین به سوء ظنشون، همین بدگمانیشون باعث چی شد؟ باعث شد که عذاب الهی بیاد همه این اونها رو تار و مار کنه تا روز قیامت بشن نفرین شده ی عالم و آدم. همه به حتی الان ما قصه اصحاب عاد میخونیم، قصه اصحاب نوح رو میخونیم که چه به خاطر همون سودنشون به پیامبرشون، به خاطر همون گناه بزرگی که مرتکب شدن، و این خودش باز بازتابی از بیماری های دیگر هست. وقتی کسی به کسی بدگمان میشه یعنی چی؟ یعنی اینکه من از اون بهترم، یعنی اینکه من عیبای اون رو میبینم، اون فلان فلان عیب داره، یعنی من ندارم. یعنی اینی که دیگران رو تحقیر کردن، دیگران رو خرد شمردن. خب این خودش دلالت بر یک کبر و غروری هست که در این به اصطلاح دل هست. در واقع بدگمانی یک بازتابی هست، یک انعکاسی هست، یک بوی بدی هست
از اون دیدی که متفقه شده، فاسد شده، همه بیماری های دیگر رو در خودش گرفته و دیگه باعث میشه که احیانا حتی به خداش بد گمان بشه و یا ظنون بالله ظن الجاهلیه، حتی به خداوند هم گمان بد ببره و احیانا باعث میشه که به پیامبرش گمان بد ببره، به آموزه‌های قرآنیش گمان بد ببره. همه اینها دلیلش هست، دلیلش همون قلبی هست، همون دلی هست که بیمار هست، مریض هست، تعفن کرده و الان با این بدگمانی در واقع همون مثلا بوی همون دل پوسیده است که ما داریم اون رو احساس میکنیم و در تصرفات اون شخص میبینیم. جناب دکتر، درباره موضوع بدگمانی اقسامش تا حدود اشاره کردید. اگر بخوایم حالا جزئی تر به موضوع بپردازیم، بدگمانی کدوم نوع بدگمانی بدتر از همه هست؟ شما اشاره کردید به بدگمانی، حالا شاید ما وقتی که بحث از سوءظن و بدگمانی مطرح میکنیم، خیلی از عزیزان ما به ذهنشون این برای تلقی بشه که ما منظورمون از بدگمانی نسبت به یک انسان دیگر هست. آیا بدگمانی نسبت به الله تعالی برای یک انسان مسلمان امکان داره که نسبت به الله تعالی هم بدبین بشه و این گونه بدگمانی نسبت به الله تعالی چه ضررهایی خواهد داشت و چه بلاهایی رو سر انسان، هر انسانی به هر چه مسلمان چه غیر مسلمان ایجاد خواهد کرد؟ بله، بدترین نوع بدگمانی همینه که انسان خدایی نکرده یک گمان بدی به پروردگارش داشته باشه، بدگمان باشه به خداوند و این بدگمانی خوب به خداوند ما مثلا شنیدنش مومون سیخ میشه، که به سبب مومون تنمون سیخ میشه که چی، مگه انسان میشه بدگمان باشه به خداش؟ اما در واقع در تصرفات زندگی ما این رو ما خیلی وقتا میبینیم که خیلی خیلی گذرا ما باش میذاریم انگار که موردی هست و ما انجام میدیم بدون این که به صلاح توجه داشته باشیم و در واقع اون برمیگرده باز هم به همون دل بیمار، به همون جهالت و به همون تربیت نادرست و فهم نادرستی که ما از خودمون، از دینمون، از خودمون داریم. تصور کنید که مثلا در قصه حدیبیه بودیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز صبح رو بر منان خواندن و اون شبش بارون اومده بود. اون وقت پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن که میدونید که خداوند منان به من چی گفت؟ گفتن یا رسول الله، خداوند چه فرمودن به شما؟ گفتن که فرمودن که خداوند متعال به من گفت که امروز بعضی از مؤمنان افرادی از خواب برخیستن گر به سرا کافر بودن، مؤمن بودن دیشب صبح شدن کافر. یعنی با یک اشتباه یا جزئی در دید ما جزئی. مشکل چه هست؟ مشکل این بود که در تصور جاهلی عرب بعضی ها گمان میکردن که خب این بارون از کجا میاد؟ بارون از جانب خدا میاد. اما مردم تصور میکردن که بله یک به اصطلاح ستاره ایست تو آسمون که این ستاره وقتی میاد بیرون از اونجا دیگه بارون میاد. تصورشون این بود که بارون هدیه اون ستاره است، نه اینکه به اصطلاح بارون نعمت خدای منان باشه. وقتی که بارون اومد اینا در همون تصور جاهلیت بودن، یعنی این چیه، خدا از ذهنشون رفت. ما خیلی وقتاست که همین کارو میکنیم. وقتی میریم مثلا پیش یک پزشکی، به اصطلاح اخذ بالاسباب این واجب هست. اینی که ما یک کار ما بریم در پی رزق و روزی باشیم، این واجب هست. ما باید در پی رزق و روزی باشیم. ما اگر بیمار بریم باید در فکر علاج باشیم، بریم بیمارستان و بریم تو در اون، این واجب هست. اما روزی دهنده کی هست؟ خدای منان هست. نه اون شغل، نه اون کار، نه اون مؤسسه، نه اون ببینید وقتی ما در قصه مادر مؤمنان همسر ابراهیم بزرگ نگاه میکنیم، هاجر وقتی اومدن و با اسماعیلشون اومدن به خانه خدا در مکه مکرمه، اون وقت یک صحرای برکتی بود و بچه شروع کرد به گریه، آبی نیست، داره هلاک میشه، مادر چی کار کرد؟ مادر رفت بین صفا و مروه، بدو این ور بدو اون ور، همون کاری که ما در به اصطلاح حج عمرمون انجام میدیم، هر وله میکنیم بین صفا و مروه. مادر بزرگ هاجر رفت اونجا در پی آب، این وظیفش بود که آب نیاز هست،
من نیاز به آب دارم، بچه‌م نیاز داره در پیش باشم. اما خب آب خداوند از کجا داد؟ از جایی که اصلا تصورش نبود، از زیر پای بچه. پس ما در پی رزق و روزی باشیم، در پی اسباب باشیم، این خوب واجب هست. اما اینی که رزق و روزی از کجا میاد، شفا از کجا میاد، حل مشکلات ما از کجا میاد، باید این ایمان باشید به خداوند منان. وقتی اگر خدای نکرده کسی رفت پیش مثلا پزشکی، بعد از اون این تصور به ذهنش اومد که این پزشک منو شفا داده، در واقع صفت خداوندی که شافی هست رو انکار کرد، در واقع شرک ورزید به خداوند، سوء ظن داشت به خداوند که خداوند شافی من نیست. وقتی کسی در پی رزق روزی هست، گمان میکنه که این رزق روزی رو دولت میده، گمان میکنه که این رزق روزی رو فلان مؤسسه، فلان به اصطلاح ثروتمند، فلان شخصی که من پیشش کار میکنم به من میده، اگر این کار نباشه من از روز نمیمیرم، اگر اون به اصطلاح به من کمک نکنه من میمیرم، من رزق روزیم از کجا بیاد؟ خب من این خدایی که رازق هست از چی شد؟ بدگمونی به صفت رزاقیت خداوند. کسی بیاد به من میگه که ما بدبختیم، هی دعا میکنیم خدا دعای ما رو قبول نمیکنه، یعنی چی؟ مگر خدا نگفت که من دعای شما رو قبول میکنم؟ پس وقتی شما میگید که خداوند دعای من رو قبول نمیکنه، یعنی شما بدگمانید به خدا. خیلی خطرناکه این بدگمانی به خداوند، باعث میشه که انسان خدای نکرده از اسلام بره بیرون، در محوطه شرک واقع بشه، در کفر واقع بشه، هلاک بشه. مثلا کسی که در این مشکلاتی براش بیرید میاد، هی این بر اون بر میزنن و هی در صدا برا میندازه و هی بران. ایمان به خدا چه شد؟ توکلت بر خدا چی شد؟ وقتی کسی گناه کرد میاد میگه که من هلاک شدم، ناامید میشه از درگاه خدا، ناامیدی از درگاه خدا یعنی چی؟ مگر خداوند غفور نیست؟ مگر خداوند عفو نیست؟ عفو هست، یعنی این که گناه رو پاک میکنه، هیچ اثری ازش نمیمونه. حتی در کرام کاتبین وقتی نوشتن اون گناه رو، حتی در صفحه اونا پاک میشه، هیچ اثری ازش نمیمونه. که مبادا بنده من در روز قیامت وقتی که این گناه رو در صحیفه اعمالش میبینه شرمنده بشه. این خدایی که اینقدر مهربان هست، اینقدر رحمان و رحیم هست، این رحمانیت رحیمیت خدا رو شما بدگمان شدید بهش؟ عفو بودن خدا بدگمان شدید؟ غفور بودن خدا بدگمان شدید؟ اینا همش انکار ذات پروردگار هست، انکار مثل شکر الهی هست، نعمتهای خداوند رو ندیدن، گرفتن و بدگمان بودن به خدا. و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند که خداوند متعال میفرماید که انا عند ظن عبدی بی، من همون جام که گمان بندم هست، اگر گمان بنده من به من خوب باشه اون خوب رو بهش میرن، اگر بنده من به من بدگمان باشه که خداوند منو نابود میکنه، خداوند منو دوست نداره، خداوند دوست نداره، نابودت میکنه. پس همین پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم میفرمایند لا یموتن احدکم الا وهو یحسن الظن بالله، نکنه که از این دنیا رخت بربندید مگر اینکه حسن‌ظن داشته باشید با خدا. از این دنیا میخواهید چشاتو بربندید بری، باید حسن‌ظن داشته باشید به خدا که خداوند این نمازی که من کردم، این عبادتی که من کردم، اینو هیچی نیست، من ناتوانم، اما خدام رحمان و رحیم هست، خدا از من در خواهد گذشت. خداوند به بزرگی خودش دعا میکنه که بار اله با فضل و منت بر من منت بگذار، با عدل با من رفتار نکن، چرا که اگر خداوند به عدالتش با ما رفتار کنه خب واسه ما چیزی نمیمونه. وقتی که اینطور بشه و این گمان رو به خدای منانش داشته باشه، اون وقت این طرف مثلا زایه نمیشه. در غیر این صورت اگر بدگمان بود به خداوند منان، میشه از اون جمله افرادی که قرآن از شنیاد کنه اظانین بالله ظن سوء، اونایی که به خدا گمان بد دارند، علیهم دائره السوء، اون بدی گمان بد به بر اونا بر میگرده و اونا رو نفله میکنه. و در مورد اونها خداوند میگه ذلك ظن الذين كفروا، این که گمان بد بردن به خدا که خدا ما رو کمک نمی کنه، بعضی وقتا هست انسان ها احساس میکنن که بله و
هر جا استعمارگران اومدن کشور رو رفته کردن، ببینید در افغانستان دارن چه بلایی به سر مسلمان ها در میارن، ببینید در سوریه چه بلایی به سر مسلمان ها در میارن، در فلسطین چه بلایی به سر مسلمان ها در میارن، ببینید این همه کفر جمع شده که مصر رو ویران کنن. پس خود این کمک خدا کجا شد؟ این رحمت الهی کجا شد؟ این بدگمان بودن به خداوند، به تبع خودمون خداوند رو بازخواست کردن، ذلک ظن الذین کفروا، این گمان و این شیوه برخورد مال کافرات، مال مؤمنان نیست. فویل للذین کفروا من النار، وای بر مؤمنان و این کافران از عذاب دردناک جهنم. پس انسان باید به صفات الهی، به رحمانیت الهی، به غفوریت الهی و به منتقم بودن پروردگار، به جبار بودن پروردگار که دائمان رو رها نخواهد کرد، به رضای اعمالش رو خواهد رسوند، باید خوشگمان باشیم و این گمان ما دروازه امید رو به روی ما باز خواهد کرد و ما به چشم خود سر خودمون خواهیم دید که خداوند چطور این گمان ما رو تحقق خواهد داد. جناب دکتر، حالا یک سوالی که پیش میاد اینه که احیاناً بنده به خدای خودش بدگمان نیست و بدبین نیست، اما نسبت به خودش که نگاه میکنه، خب وضعیت خودش رو به نحوی میبینه که شاید از عبادتهای خودش راضی نیست، شاید از زندگی خودش راضی نیست، وقتی که به اعمال خودش و پرونده اعمال خودش و گذشته و حال و وضعیت خودش نگاه میکنه، خود به خود نسبت به مواردی که حالا برمیگرده به سمت الله متعال، نسبت مثلا جزا دادن و پاداش دادن و انتقام گرفتن و این موارد، در دلش چیزهای میاد و شاید خیلی وقتها آن چیزی که شما فرمودید، بنده میگه خدا دعای منو قبول نمیکنه، خدا منو نمیبخشه و خدا شاید با من معامله دیگری بکنه، نه به خاطر سوء ظن به خود الله متعال، بلکه به خاطر سوء ظن نسبت به خودش ایجاد میشه. آیا این هم در دایره سوء ظن به الله تعالی داخل هست؟ وقتی که مؤمن به خودش سوء ظن داشته باشه، یعنی یک نوع تواضعی داشته باشه، یک نوع فروتنی داشته باشه، مؤمن همیشه از گناه خودش باید بترسه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سیمای مؤمن رو چنین تصویر کردن، فرمودن که مؤمن مثل کسی است که گمان میکنه زیر یک صخره بزرگ، زیر یک کوهی هست و گمان میکنه که این گناهاش مثل این کوه هست، هر لحظه امکان داره که رو سرش فروریزه. این سیمای مؤمن است، یعنی از کارهای به اصطلاح بعدش ترس، از عذاب الهی بیم و ترس داره، واهمه داره و در عین حال امیدوار هست به رحمت الهی. یعنی همیشه مؤمن، این حسد مؤمن نیست، مؤمن بین دوتاست، بین امید به رسیدن به رحمت الهی و به کرم الهی و بین ترس از و واهمه داشتن از بازخواست شدن از اون به صلاح کوتاهی‌هایی کرده. این صفات مؤمن است. صفات منافق چیه؟ صفات منافق در تصویر رسول اکرم صلی الله علیه و آله این است که منافق گناهاشو فکر میکنه یه پشه‌ای است، اومده رو بینیش نشسته، همچین میکنه پوف، پشه پرید رفت، انگار که هیچ چیزی هیچی شد. نبی این به صلاح سیمای منافق که اصلاً این متأثری نداره از بازخواست شدن در روز قیامت، و نه این که خدای نکرده این بیم و ترس مؤمن باعث بشه که اون از امید و از رحمت الهی ناامید باشه. چرا که ناامید نمیشود از رحمت پروردگار، انه لا یأس من رحمة الله الا القوم الكافرون، مگر کافران. پس سیمای ناامیدی مال کافران هست، اما مال مؤمن چی هست؟ یک امید و حسن ظن، گمان خوب به خداش، به رحمت پروردگارش، به اینی که خداوند غفار است، رحمان است، رحیم است، بخشاینده است، عفو است، غفور است، و در این حال ترس از بازخواست از اون کوتاهی که اون کرده. خب این چیز خوبی است، باید مؤمن این صفت رو داشته باشه. اگر این صفت رو نداشته باشه و بگه که آقا خداوند این بهشت رو پس واسه کی درست کرده اگر واسه ما نباشه، ما که دیگه هر کاری بکنیم برای یک شهادتی که دادیم اصلا ما الله الا الله گفتیم، میگیم مالا ما رو بیبره به بهشت، بعدش هر کاری که دلش بخواد بکنه. نه، این رو تصویر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، این فرد اسمش هست احمد. احمد کی هست؟ اون کسی که هر چی دلش بخواد میکنه و
و اتباع شهوت ها و خواسته های خودش میکنه و تمنا علی الله الامانی، بعد از اون میشینه همجی چرت میزنه و میگه که بله من از خدا اینو میخوام و اونو میخوام اینو. خب بنده خدا اومد نماز خون و یه همچنین مثل مرغ اومد سر شد به زمین، بعد بلند شد دستاشو بلند کرد، یا الله یا پروردگار من از شما بهشت برین رو میخوام. از آمد دیدش گفت بابا ببین چی داد و چی میخواد، بابا شما بهشت برین رو میخواید، بهشت محریه خودش رو داره، یه بهشت محریهش نبود که شما بیایید همچنین سرسرگی سر راه به زلای سری بزنید به دیگر زمین، به تعبیر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله نقره بیگ مثل نقطه یه خروج، بعد بیایید بگید که من به اصطلاح بهشت برین رو میخوام. پس انسان مؤمن این صفتش هست که هم بیم داره، ترس داره از بازخواست روز جزا و در عین حال امیدش به خداوند بزرگ هست. یک صحابی اومد پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و پرسیدن که یا رسول الله قیامت که برپا میشه؟ کسی که میاد از قیامت میپرسه اصلا دیگه بزرا حسابش خوبه دیگه. بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدن که شما باز این قیامت اینقدر در پیشتی چی آماده کردی؟ گفت والله یا رسول الله نه نماز زیاد دارم، نه روزه زیادی دارم، نه حج زیادی دارم، نه زکات زیادی دادم، یعنی چیز خاصی ندارم، تنها یه مورد دارم، اینی احب الله و رسوله، من خدا و رسولش رو دوست دارم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند که اینک مع من احبب، شما در روز قیامت با اونی که اون رو دوست داری، رابطه بنده با مثلا پروردگارش باید رابطه محبت باشه، رابطه عاطفی بسیار قوی، امید بستن به خداوند، عزیز کردن خودش رو نزد خداوند، اینا که انشاءالله باعث میشه که امیدها به خداوند باشه، آنها به خداوند درست باشه و باعث مثلا نجات در روز قیامت بشه. خیلی ممنون جناب دکتر. موضوع دیگری که شما اشاره فرمودید بحث اینه که حالا به بخش مختلف شما اشاره کردید که انسان مسلمان نسبت به الله تعالی تا چه حدی باید امید داشته باشه و چگونه حسن ظن داشته باشه نسبت به الله تعالی و اینکه بترسه باز از بعضی مواردی که انجام میده و گناهانی که ازش سر میزنه و مانند منافق نباشه که به هر حال همینجوری فقط بی خود بی جهت بدون اینکه هیچ عبادتی انجام بده و عملی انجام بده انتظار داشته باشه که به بهشت هم بره. اما درباره بحث حالا از این مرحله که یک مرحله پایین تر بیایم، بحث سوء ظن به پیامبر اکرم علیه السلام رو شما اشاره فرمودید و پیامبران الهی که سبب هلاکت بسیاری از بهران امتیان اونها شد که سوء ظن داشتن نسبت به رسالت های اونها. در امت ما نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم چه مساق هایی میتونه داشته باشه سوء ظن نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم؟ حتی ببینید رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و جایگاهش در پیش خداوند یک جایگاه خاصی است. در واقع رسول خدا یک شخص نیست، رسول خدا یک قرآنی که با دو پا در بین مؤمنان راه رفت. یک شخصی رو خداوند متعال، یک بشری رو از بین ما انتخاب کرد، با سلاح به سرازی بنده وحی اون رو آراسته کرد که اون بشه تطبیق عملی قرآن کریم. واسه همین ما در پاروپود آیات قرآن کریم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو داریم، جایگاهش رو داریم، احترامش رو داریم. در کل قرآن ما نمیبینیم که قرآن بیاد رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حتی با نامش صدا بزنه که یا محمد، یا ایها النبی، یا ایها الرسول، همش با احترام. حتی اگر شما اومدید هر چقدر در مسئله ایمان رفتید بلا، شدید در ایمان آقا مثل صحابه، شدید مثل ابوبکر، مثل عمر، مثل امهات المؤمنین، شما باید احترام رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، پایبندی به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو مراعات کنید. که در ما در به اصطلاح سبب نزول آیه حجرات داریم که یک حرفی شد، گومرگویی شد بین کی؟ بین دست راست پیامبر که ابوبکر باشه و دست چپ پیامبر که عمر باشه، هر دوتاشون هم پدر خانم های پیامبر، پدران امهات المؤمنین، با هم گومرگو شد، صداشون رفت بالا،
قرآن اومد که نه لا ترفعوا اصواتكم عند الناس، شما حق ندارید که هر کدوم لا ترفعوا اصواتكم عند الناس، فوق صوت الناس. بله حق ندارید که در محضر پیامبر هر چه انسانی بزرگ باشید صداتون رو ببرید بالا یا بی احترامی کنید خدای نکرده، که این باعث میشه که عمل شما کار شما ضایع بشه. وقتی ما میاییم در محضر مکتب رسالت باید ببینیم که این پیامبر در واقع قرآن متحرک هست، در واقع قرآنی است که با دو پا در پیش ما بود. اینجاست که بخش از منافقان در غزوه تبوک وقتی پیامبر صلی الله علیه وسلم غنایم رو تقسیم کرد به بعضی و که به اصطلاح ضعیف ایمان بودن تازه مسلمان شده بودن به خاطر اینکه دراشون رو به دست بیاره به اصطلاح ایمانشون قوی بشه، به اینا چیزایی میدادن. بعضی از منافقان میومدن میگفتن او پیامبر رو می چی کار کرد، یا وقتی که مثلا مسلمان ها برای غزوه تبوک می اومدن کمک می کردن، کسی می اومد عثمان می اومد به چقدر چند هزار هزار به صلاح کمک می کرد، ابو بکر اومد همه ی مال زندگیش آورد پرداخت کرد، منافقا بودن ها ببین ریا رو باش، برای خدا این اومد یک کمه ای که به صلاح چیزی کمی داشت میگفته بابا خداوند که نیاز به این به صلاح چارت خورمای شما نداره. اینو بدگمانی به پیامبر، به مکتب پیامبر، به صحابه پیامبر، به امهات المؤمنین، یعنی چی؟ وقتی که کسی میاد مثلا توهین میکنه به صحابه پیامبر، یعنی چی؟ یعنی میخواد بگه که این محمد مصطفی، این رسول اللهی که اومد 23 سال در بین مسلمان ها بود، این به اصطلاح مکتب و این مدرسه و این مکتب و این انسان ها رو تربیت کرد، آقا این نتونست 4 تا مسلمان درست تربیت کنه، نتونست به اصطلاح صحابه ای رو به اصطلاح تربیت کنه، این رضی الله عنه و رضی الله عنه که قرآن مجید به در مورد گفت خلاص ما همش علکی. خب وقتی بیاد اینطور برخورد میکنه یعنی چی؟ چقدر بدگمان و بدظن از به پیامبر خدا. یا کسی میاد خدا اینا کرده به امهات المؤمنین، کسانی که خداوند اونها رو به عنوان همسران پیامبرش انتخاب کرد و اونها پیامبر از دنیا رفت و از اونها راضی بود و به اونها مژده داد که اونها همسران پیامبر در روز قیامت خواهند موند، اینها رو میاد مثلا زبان درازی میکنه چقدر به ناموس پیامبر توهین کرده. در حادثه افت ما همچین موردی رو داشتیم که بعضیا اومدن زبان درازی کردن در حد امهات مؤمنین یا در حد یکی از مادران مؤمنین در حق ناموس پیامبر، و دیدیم که قرآن کریم چگونه با چه شدتی با آنها برخورد کرد. شدت برخورد قرآن کریم شدیدتر است از شدت برخوردش با کافران و بطران ها با بودن ها. از زبان دراز کردن در حق پیامبر این و بدگمان بودن به فرامین پیامبر خیلی گناه بزرگ است. انسان احیانا به کفر میکشید، میبینی مثلا طرف نشسته پاشو گذاشته رو پاش، این هم تصویری هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از پیشگویایشون که میگن میفرمودن که کسی میاد مثلا روی یکی مغلی تکه میده پاشو رو پاش میگه آقا این از سنت پیامبر هست. هم یعنی چی؟ سنت که هست یعنی چی؟ نباید بهش عمل کرد یا باید بهش عمل کرد؟ اینی که یک موردی رو پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم بیاد بفرمایند، طرف میاد دو کلاس درس خونده فکر میکنه که عالم الدر شده، بعد میاد میگه که مثلا این مورد رو علم پزشکی روش سوال داره، این مورد رو علما بابا علما دارن تحقیق میکنن یه چیزی بهش نرسیدن، همون به اون چیزی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودن، تا الان نیاز هست که تا به اون مرحله برسن. اینها همش تصورات و پیش زمینه پژوهش های علمی است. شما میایید هر جایی شنیدید رو یک مستشرقی درست کرده، یه منافقی درست کرده، این رو میای نشخار میکنید و بدگمان میشید به فرموده پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، راه رفت میشید به دستورات ایشون، این بس میشه انسان خدای نکرده از دین منحرف بشه و گمراه بشه و از دین بره. وقتی ما میگیم که قال الله زمان فرمودن و قال الرسول به رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودن، اینجا باید مؤمن اینقدر قلبش پاک باشه و خود گمان خوب به پیامبر خداش داشت که فوراً بگه لبیک، قبول کردم، چشم من این حالا یه سنت پیامبر هست که فرموده رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هست،
رو به جان و دل میگیرم. حالا مردم چی میگن؟ خب بگن مردم مسخره میکنن، مردم چیه به اصطلاح میگن که آقا این نفهمی هست، این نمیدونم متخلف شده، این نمیدونم به اصطلاح برگشته به قرون گذشته و همه اینا. مردم هر چی دلشون میخواد بگن. من مسئول دهنه که مردم کنم، من مسئولش نیستم که دهن مردم رو ببندم، اما من این مسئولیت رو دارم. این شایسته من مؤمن هست که خوشگمان باشم به فرمانده های خدا و رسولش و ایمانم اونقدر به پیامبرم باشه که بتونم درک کنم که پیامبر چی فرمودن و پیروی بکنم ازشون، شبهه هایی که در حقشون مطرح میشه اونا رو برطرف کنم. کسی که زبان درازی میکنه در حق پیامبر باید پیامبرم دفاع کنم، چون که من گمان خوب دارم، گمان خوش دارم به بسرا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم گوش دادن به شبهات و حرفایی که دیگران در حق مصطفی صلی الله علیه وسلم میزنن و اونها رو تایید کردن یا در اونها یکم غور کردن که بله شاید درست باشه. این خودش بیانگر این هست که من رسولم رو نشناختم و من به فرامین خدا و رسولش برگوان هستم. خیلی ممنونم جناب دکتر. حقیقتا بینندگان عزیز، مواردی رو که جناب دکتر بهش اشاره فرمودن در بحث حسن ظن نسبت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مسئله بسیار مهمی است. قبل از اینکه ما به سوء ظن نسبت به سایر مسلمین و به هر کسانی که با ما زندگی میکنن در عصر و زمانه ما و کسانی که قبل از ما بودن با اونا سوء ظن داشته باشیم، نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم و نسبت به اصحابش و نسبت به اهل بیتش، همسرانش، اون عزیزانی که در مکتب رسالت تربیت شدن، تایید شدن و الله تعالی مهر تایید بر اونها زد، رضایت خودش رو از اونها اعلام کرد، رضی الله عنهم و رضوا، کسانی رو که الله متعال مادران مؤمنین نامید، کسانی رو که رسول الله صلی الله علیه و سلم با اونها زندگی کرد، چندین سال با اونها زندگی کرد و اونها رو پسندید، دعوتی رو که رسول صلی الله علیه و سلم آورد، آن چیزی که به عنوان سنت، به عنوان دستورات زندگی به ما رسونده، هر اون چیزی که جناب دکتر هم اشاره کردن، سوء ظن نسبت به این موارد سوء ظن به رسالت رسول صلی الله علیه و سلم است، بدگمانی به شخص پیامبر اکرم علیه السلام و بلکه بدگمانی نسبت به الله متعال، چرا که الله متعال فرمود من یطع رسول فقد اطاع الله، در کسی که از پیامبر اطاعت بکنه از الله تعالی اطاعت کرده، و بارها در آیات مختلف فرمود ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا، هر آن چیزی رو که پیامبر به شما امر میکنه بگیرید و هر آن چیزی رو که از اون منع میکنه شما از اون منع بکنید خودتون رو و به سراغ اون نرید. و در سوره مبارکه نساء عایشه است و به صراحت فرمود فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم، قسم به پروردگارت ایمان اینها کامل نخواهد شد مگر آن زمانی که تو رو حکم قرار بدن، فیما شجر بینهم، در آن چیزی که به مشاجره میپردازند، در اون چیزی که اختلاف پیدا کردن، مرجع تمام اختلافات اونها در زندگی فردی و اجتماعیشون باید سنت رسول صلی الله علیه و سلم و دستوراتش باشه. نه تنها این مرجع باشه، بعد از این فلا و ربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت و یسلموا تسلیما، نه تنها بپذیرن حکم اون باشه، بعد اینکه اگر حکمی هم صادر شد و اگر آن چیزی که اونها به اون مراجعه کرده بودن باب میل اونها نبود، مطابق نظر اونها نبود و احساس کردن که نظر اونها چیز دیگری است و اون حکم چیز دیگری است، بعد راضی بشن و بپذیرن ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت، در دلشون سوء ظن نداشته باشن، در دلشون بدگمان نباشن، در دلشون کینه و تکبر نکنن نسبت به حکم رسول الله صلی الله علیه و سلم و سنتش و دستورات دین و یسلموا تسلیما، و همه تن تسلیم بشن. اینها کسانی هستند که رستگارن در زندگی، اینها کسانی هستند که پیروزن. میان برنامه رو به همراه شما عزیزان میبینیم، برمیگردیم انشاءالله باز با جزئیات بیشتر موضوع سوء ظن نسبت به انسانهای دیگر بعد از الله متعال و رسول صلی الله علیه و سلم، سوء ظن نسبت به هم‌نوعانمون و اطرافیانمون انشاءالله به تعبیر ساده تر سوء ظن نسبت به مردم در خدمت شما خواهیم بود.
بعد سلام مجدد خدمت همه شما بزرگان، خوبان، مهربانان، بینندگان عزیز و محترم برنامه سفره دل با موضوع سوء ظن، بدگمانی در خدمت شما هستیم. بدگمانی که ریشه بیماری های دیگری است، شایع پراکنی، تجسس، غیبت و مریضی های دیگری که ریشه در سوء ظن و بدگمانی دارن نسبت به اطرافیان. در قسمت اول برنامه بخش گذشته درباره سوء ظن نسبت به الله متعال، اینکه خدایی نکرده انسان نسبت به خالق خودش بدبین باشه و نسبت به رسول الله صلی الله علیه و سلم و منهجش و سنتش صحبت کردیم، اما اون چیزی که بیشتر در اصطلاح روزمره ما پرداخته میشه بهش سوء ظن نسبت به دیگران، نسبت به مردم و نسبت به مؤمنان موردی هست که بعد در این مورد بیشتر صحبت بکنیم. در خلال برنامه اگر سوالی دارید در موضوع برنامه یا در موضوعاتی که قبلا مطرح شده در سفره دل، میتونید مکاتبه بکنید با پیامک برنامه که انشاءالله احمد جان براتون زندگی خواهد کرد و انشاءالله در قسمت پایانی برنامه انشاءالله به پاسخ سوالهای شما هم خواهیم پرداخت انشاءالله. جناب دکتر، درباره سوء ظن نسبت به الله متعال و رسول الله صلی الله علیه و سلم سخن گفتید. درباره سوء ظن نسبت به مؤمنان، نسبت به مردمان به صورت عموم، اطرافیانمان، از کجا بحث را آغاز خواهید کرد؟ سوء ظن داشتن به دیگران یعنی چی؟ یعنی اینی که ما دیگران رو میخوایم تحقیرشون کنیم، یعنی این که ما خودمون رو از دیگران بهتر میدونیم، برتر میدونیم. ما گفتیم که انسان باید به خودش حداقل بدگمان باشه که در کارش، در زحمتش، در خوبیش کوتاهی داره میکنه. بدگمان بودن به خود باعث میشه که در خودش یک واکنش، یک انگیزه به وجود بیاره که بیشتر تلاش کنه که بهتر بشه در هر زمینه، چه در زمینه اخلاق و رفتارش با مردم، چه در زمینه عبادتش و رفتارش و تعاملش با خداش.
خب الان یک شخصی است که به اصطلاح داره به دیگران بدگمان میشه، این اول دیگران رو تحقیر میکنه که اونا بدن من خوبن، بعد شروع میکنه به اصطلاح تجسس کردن و سر گوش آب دادن و از حال اونها، بعد زبان درازی میکنه در حقشون، غیبت میکنه و فلان از این حرفا. اینا همه باعث انسان به اصطلاح دیگران ظلم کنه. وقتی که من کسی رو بد دونستم دیگه الان احترامش رو نخواهم داشت. خب این بی احترامی کردن باز یه گناهی در جای خودش. بعد هر مؤمنی، هر انسانی، همسایه، دوست، خیش، همه اینا به هم دیگه حقوقی دارن. وقتی که من به همسایم بدگمان شدم، به دوستم، به عزیزم، به خیشم بدگمان شدم، دیگه خب اون حقوقش رو ادا نخواهم کرد، در حقش کوتاهی میکنم، این باز یک بلای دیگه است. پس این یک به اصطلاح بدگمانی مثل یه باطلاق هست که انسان وقتی خدای نکرده هر چه بیشتر دست و پا بزنه بیشتر خلق میشه، بیشتر فرو میره، مرتکب گناه دیگه میشه، مرتکب به اصطلاح بد کردن دیگه میشه، غیبت، به اصطلاح مسخره کردن، حق دیگران رو ضایع کردن، در حق خودت کوتاهی کردن، همه اینا برمیگرده بعد به اصطلاح پسوندای اون بیماری پیشین میشه. وقتی هم خب در جامعه بعضی وقتا هست که خب افراد یک کارایی میکنن آدم دیگه اعتراض میکنه، باید میشه که به اصطلاح بدگمان بشه. خب حتی در این مورد ما یادمون نره که این شخص با یک دروغ دیگه نشد دروغگو. با خدای نکرده یک بار که مثلا دست درازی کرد قلم منو بی اجازه من برداشت دیگه نشد دور که اسم شده آقای دزده، آقای دروغگوی فلانی بهگامش کنی آدم یک آقای قاطری هست چی شد کاری بدی ازش سرزد. خب این تاریخ 50 سال خوبیاشو ندیدی، یه بار بدیشو دیدی، 1000 سال راستی گفت رو نشنیدی، تنها یه دروغشو شنیدی. و انسان از این اشتباهی ازش سر میزنه، باید این تاریخ فرد رو در نظر داشته باشیم. فردی هست ما میبینیم در رفتارش، در کردارش، در ظاهر آدم درستی هست، پس ما باید به همین ظاهر اکتفا کنیم و بگیم که این آدم درستی هست. در به طرف در حادثه این که در سوره ممتحنه به طرف بدون اشاره شده میبینیم که یک صحابه بود به نام حاتب بن ابی بلتعیم در فتح مکه یه اشتباهی ازشون صورت گرفت. چیکار کرد؟ یه نامه نوشت برای مشرکان که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پی به اصطلاح حمله به مکه است. خب این نامه و این کار به اصطلاح بسیار بزرگ و یک اشتباهی به چه بزرگی بود که هیچ تفسیری دیگه نداشت. یعنی شما دارید با دشمن رابطه برقرار میکنید بر علیه به اصطلاح دولت اسلام، و این به اصطلاح اگر خدای نکرده این نامه به دست دشمن میرسید و دشمن آمادگی میگرفت، جنگی صورت میگرفت، شاید صدها هزار نفر، ده ها هزار نفر در یک همچین موردی کشته بشن. خیلی کار بزرگ و بدی اینجا بود که وقتی که این طرف دستگیر شد و این اشتباهش رو شد، خب شخصی مثل حضرت عمر که دیگه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید حتی شیطان از عمر میترسه و اسمش رو گذاشتن فاروق که بین حق و باطل هیچ به اصطلاح با کسی مدارا نداره، اومد و گفت یا رسول الله اجازه بده که من گردن اینو بذارم که این منافق. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود نه. عمر چی میدونی؟ مگه نمیدونی که این طرف در جنگ بدر بود، در غزوه بدر بود و اونایی که در غزوه بدر مشارکت داشتن خداوند از همشون در گذشت و به اونها گفت آقا برید هر چی دلتون میخواد بکنید، قد غفرت من پیشا پیش از شما بر اطلاع شما رو بخشیدم. یعنی خداوند به اینها اینقدر خوشگمان و مثلا بود که اینها رو اینقدر دوست داشت که میدونست که اینها همچین کار بدی نخواهند کرد و اگر همچنین مواردی ازشون سر بزنه خداوند این چنین به اصطلاح اونها رو مثلا جلوشون رو میگیره تا خدای نکرده باعث یک فسادی در جامعه اسلامی نشه. در حال این تاریخش باعث شد که به اصطلاح
خب پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بگن که نه شما حق ندارید این رو اسمش رو بذارید منافق یا بهش بدبین باشید بدگمان باشید. مورد دیگری رو ما در سیرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داریم که یک بنده خدای به نام عثمان بن مالک خیلی آدم خوبی بود در منطقه بنی سلمه امام جماعت بودن اونجا خونش یک مقداری دور بود از مسجد آخر عمری هم بنده خدا یک مقدار چیشاش کمسو شده بود و نمیتونست وقتی بارون میومد و راه خراب میشد دیگه نمیتونست بره مسجد. اومدم پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که یا رسول الله شما من وقتی که به صلاح بارون میاد و راه خراب میشه و سیل میاد من نمیتونم برم مسجد، شما اگر تشریف بیارید تو خونه من یه جایی نماز بخونید که اون جا رو من مسجد و داخل خونه مصلای داخل خونه خودم قرار بدم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله اون تشریف میاد. به روزی رفتن ایشون با حضرت ابوبکر و حضرت عمر رفتن و نماز خوندند و بعدش اونشون هم دیگه اصرار کردن که یا رسول الله شما تشریف آوردید مثلا ما یک آبگوشتی تهیه کردیم شما در پیش ما بمونید خیلی خوشحال میشیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله بازم قبول کردن. مردم منطقه وقتی شنیدن که رسول اکرم صلی الله علیه و آله اومده خونه عتبه همشون ریخت جمع شدن و بچه‌ها پیامبر اومده اینجا و خوشحال شدن. خب در همین اثنا یکی پرسید مالک کجاست؟ یکی گفت بابا مالک بابا این منافقی هست این دیگه نمیاد که جایی که پیامبر باشه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ناراحت شدن، یک صحابی دیگه ناراحت شد گفت نه این حرفو نزن. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چرا مگه نشنیدی که میگه لا اله الا الله و این رو از ته دلش داره میگه؟ گفتن یا رسول ما نمیدونیم، ما میدونیم که زیاد با منافقا به زا میپله این بر اونور اونا میگه. فرمودن نه وقتی که لا اله الا الله از ته دلش داره میگه شما حق ندارید همچین حکمی در موردش بکنید. مورد دیگری مثلا داشتیم که کعب ابن مالک در غزوه تبوک نرفتن. خب تو راه هم که بودن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله موعظه بودن همه صحابه رو دوست داشتن، پرسیدن که کعب ابن مالک رو سی بود. یکی گفت که یا رسول الله کعب الان نشسته اونجا لباساشو پوشیده داره جست میده واسه خودش، همون لباسای خوشگل و جست خوشگل و جیناش جلو آینه نشسته خودشو تماشا میکنه این باعث شده که نیاد. حضرت معاذ گفت نه خیلی حرف زشتی، خیلی بد گفتی، خیلی گمان بد کردی به برادر مسلمونه. یا رسول الله با خدا ما از در مورد کعبه ابن مالک غیر از خوبی چی چی ندیدیم. ببینید این دید خوب بدگمان خوب معاذ رو ببینیم و اون بدگمانی اون صحابی رو اون رفیق دیگه ای به صلاح کعب رو. اینجاست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله خوشگمانی رو تایید میکنن و بدگمانی رو هرگز، چرا که سوء ظن به اصطلاح در مؤمنان باعث میشه که ما زبان درازی کنیم تو حقشون، مرتکب گناهان دیگه بشیم، خودمون اصلا خودمون وقتمون به اصطلاح هدر بره، باعث دشمنی ها بشه، بدبینی ها بشه، حد به اون برسه، یک کلاق چند کلاق بشه، دشمن ها به اصطلاح از این مورد سوء استفاده کنن. از این مورد مواردی که از البته یکی مورد دیگه هم از بدگمانی به مؤمنان اینه که ما نگاه کنیم که طرف مریض شد من. یا برای من خبر رسید که بله تجارتش مثلا به هم خورد، یک مصیبتی واسش پیش اومد، طرف میگه آه به بله این عاقبت گناه دیگه همینه ها، پس شما خبر داشتید که چون گناهکار است پیش خداش به صلاح هیچ ارزشی نداره و این مشکلی که براش اومد این به صلاح امتحان الهی نیست، آزمایش الهی نیست، این عذاب الهی است. همه این معلومات و همه این علم غیب رو از کجا به دست آوردی؟ خب اینها نباید باعث بشه که خدا نکرده ما به دیگران بدگمان باشیم و بدین صورت با اونها به صلاح تعامل کنیم که این برخورد واقعا شیوه مسلمان ها نیست، شیوه منافقان هست. ما در غزوه تبوک ما این رو داشتیم که منافقان چی میگفتن وقتی دیدن بابا یعنی این صحابه این همه جانفشانی میکنن در راه خدا، قرآن خوندنشون رو ببین، نماز خوندنشون رو ببین، عبادتشون رو ببین، بس که دیگه در خودشون میسوختن، این قلبای بسیار فاسدشون متعفن شده بود، این بوی این تعفن چطور اومد بیرون؟ گفتن به ببینید اینا رو، این کاریان رو ببینید،
اغلب اونا بتونن، از همه ما مبخورتر، از همه ما دروگوتر، از همه ترسوتر. به این صورت به صلاح میان اون حد و کینه ای که توشون هست رو به این به صورت با این بدگمانی به مؤمنان ظاهر کردن. یکی از صحابه که اونجا بود گفت به خدا شما منافقی، من این حرف رو به پیامبر میرسونم. و قبل از اینکه این حرف رو اون صحابی به پیامبر برسونه، وحی به پیامبر رسونده بود. اینا منافقا وقتی این حرف رو شنیدن رفتن پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، گفتن به خدا یا رسول الله ما داشتیم شوخی می‌کردیم، ما دیگه تو جنگ حرال ظفر و اینا باید یه مقدار وقتمون رو خوش باشیم، داشتیم به خدا شوخی می‌کردیم. این نما کن نه نه ما رو داشتیم کن نه خود و این نما کن نه خود و نه ما داشتیم بازی می‌کردیم و شوخی می‌کردیم این حرف. اما میبینیم که قرآن با اینها برخورد بسیار بسیار شدید میکنه و میفرماید ابالله و آیاتی و رسولی کنون تستهزئون، شما میایید مسخره میکنید خدا و آیات قرآن و رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو. میبینید اینها در واقع صحابه رو مسخره میکردن، اما خداوند این مسخره کردن اونها رو خیلی شدید دونست. نکنه که شما در واقع دارید پیامبر و قرآن خدا رو دارید مسخره میکنید؟ شوخی کردن با هر چیزی که نمیشه شوخی کرد، با هر حرفی رو نباید زد، هر منبری نباید در مورد شخصیت هایی که این همه جان فشانی میکنن، این همه در راه خدا خودش رو دارن فدا میکنن، نباید بر اونها به اصطلاح به این صورت برخورد کرد. در مجموع باید در مقابل مؤمنان انسان خوشگمان باشه. اگر خدایی نکرده طرف موردی براش پیش اومد، یک اشتباهی صورت گرفت، یه مورد رو من دیدم شک کردم، اینجا وظیفه من این است، من میدونم که این در واقع طوری که من میشناختم شناخت پیشین من بیاده درستی هست. حالا شاید این مورد شاید در خدا ندید، شاید اشتباه کرد، شاید یادش رفته بود، شاید شاید یعنی در همونطور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید که براش حداقل 70 تا عذر بیار، که شاید این بود، نه شاید این بود، یعنی اینی که این رو زیاد پروبالش نده، خودت رو به این مشغول نکن، ذهنت رو به این مشغول نکن که دیگه اینطوری خودت رو از دست بدی وظایفش. جناب دکتر، سوالی که پیش میاد، احیانا ما در بعضی از موارد، حالا آیه قرآن کریم هم اشاره به این داره که ان بعض الظن اسم، برخی از گمان ها گناهن. شاید این گونه برداشت بشه کرد از این آیه که گمان هایی هم هستن که گناه نیستن، و در مواردی خب اگر ما اینجوری باشه که همیشه خوشبین باشیم و هر اتفاقی که دور برمون میفته، شاید جا داشته باشه بعضی جاها که یک کمی نسبت به برخورد های اطرافیان، وقتی که موارد مشکوکی رو ما میبینیم به خاطر امنیت کاری، به خاطر امنیت حفظ امنیت فضای خانواده و یا جامعه، نیاز باشه که یک سری به حال گمان ها، حالا اسمش رو سوء زن بگذاریم یا اسمش رو احتیاط بگذاریم یا اسمش رو حالا هر تعبیری که شما مناسب تر میبینید براش انتخاب بکنین، که ما یک سری احتیاط هایی به خرج بدیم، یک سری کنجکاوی هایی داشته باشیم به خاطر اینکه در یک مشکلی نیفتیم. به هر حال ما در جامعه داریم کسانی که کارهایی که انجام میدن کارهاشون کارهای نامناسبی است، کارهای ناشایستی است، و افرادی هم داریم که اگر ما بعضی کارهای از اونها دیدیم، اگر همه جامعه خود حتما هم این گونه است دوز نیستن، خب دوز هم تو جامعه ما داریم. اگر همه دروغگو نیستن، خب افراد دروغگو هم ما در جامعه داریم. اگر همه بد نیستن، افراد بد هم در جامعه داریم. حالا آیا نسبت به تمام حرکت‌های اطرافمون باید خوشبین باشیم؟ هر کسی که اومد و هر کاری انجام داد، ما نباید حق نداریم که اصلا هیچ گونه گمان سوی نسبت به هیچ شخصی داشته باشیم؟ بله، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که مؤمن رو تعریف میکنن میفرمایند که المؤمن کیس فاطن، مؤمن آدم زرنگ باهوش و موازیبی هست، و میفرمایند که مؤمن از یک سوراخی دوبار گزیده نمیشه. بعد در جامعه یک واکنش هایی میشه، یک کارایی میشه، ما خب نیاز هست که محتاط باشیم و اصلا وظیفه ما اصلاح جامعه هست، ویژگی ما امر به معروف و نهی از منکر هست که خداوند متعال وقتی ما رو از بعد امتهای دیگر برتری داد، دلیلش هم این بود که تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر،
شما هم رو معروف کنه، از منکر به جا میارید، خوبی دعوت میدید، از زشتی باز میدارید. من یه بدی رو میبینم، یه زشتی رو میبینم، یه کسی رو میبینم این کاری میکنه، وظیفه من هست که این رو اصلاحش کنم، این رو تذکرش بدم، این رو به اصطلاح محتاطانه با این مورد عمل کنم، ببینم این دشمنی هست داره در فضای جامعه ما فعالیت میکنه، از فرد موذی وارد جامعه شده، فرد بیگانه وارد شده که امکان داره آدم موذی باشه، من باید احتیاط رو مراعات کنم. اما در این مورد ما وقتی که سوء زن چه وقت میشه؟ وقتی که من یک گمان بدی رو الان این طرفی که اومده خب میتونه درست باشه، میتونه آدم نادرستی باشه، خب من در بین این دو هستم، چرا من جانب نادرستی رو بر ترجیح بدم؟ اگر من جانب منفی رو ترجیح دادم، بعد از اون رو عملی کردم، اومدم حرف زدم و اومدم تجسس کردم، از دایره خودم تجاوز کردم، آزادی اون رو زیر سوال بردم، رفتم به صلاح از بالا دیوارش بالا رفتم، از تلفنش رو به صلاح دزدکی گوش کردم، این حرفا رو که این کارا رو کردم، اینها جانب گناهش هست. اما اگر نه، من فقط بدگمان بودم به این طرف و احتیاط میکنم، به کسی چیزی نمیگم، تهمتی بهش نمیزنم، دروغی در حقش نمیگم، در حقش کوتاهی نمیکنم. این مورد تا وقتی که عملی نشده و یک کاری رو من به صلاح عملی رو نکردم، این انشاءالله در دایره گناه وارد نمیشه. و اینی که به صلاح طرف کی باشه، همونطور که گفتیم تاریخ طرف و بعد به صلاح ظاهر طرف، اون چیزی که ما در موردش میدونیم مهم هست. یه موردی هست که مثلا در فضای خانواده، پدر در مورد فرزندان، پدر برادر بزرگ در مورد برادر کوچی، خواهر، اینا مواظب اونها بودن که خدای نکرده منحرف نشن، خدای نکرده که تو در دام افراد ناباب نیفتن، این حق من هست، وظیفه من هست. خب این وظیفه رو باید به صورتی به صلاح عملیش کنیم که خدای نکرده باعث نشه که این یه گناهی رو واسه ما بیاره، یک سرا به جایی که بخواییم به سرا ابرو رو درست کنیم، چش رو کور کنیم، نه. و این بدگمانی وقتی است که ما چش رو کور می کنیم، وقتی است که ما از حد خودمون تجاوز می کنیم. اما تا وقتی که ما این فعلا و حرفا جایی کسی رو به سرا متهم نکردیم، به کسی بد نگفتیم، این گمانی که در ذهن من هست، تا چیزی که در ذهن من هست من اون رو عملیش نکردم، خب قلب انسانه، در قلب انسان هر نوع خاطره و هر نوع فکری میاد، من از این بازخواست نمیشم، وقتی بازخواست میشم که این رو بیارم از صحنه عمل و باعث بشم که به انسانی ضرر برسونم یا به خودم حداقل ضرر برسونم که در حق دیگران کوتاهی کنم. خیلی ممنونم جناب دکتر. اگر مایل باشید به همراه شما بینندگان عزیز سری با اتاق فرمان بزنیم، یک فاصله بگیریم و برگردیم، انشاءالله باز در خدمت شما خواهیم بود با ادامه برنامه و بخشی از سوالهای بینندگان در قسمت آخر برنامه و تکمیل موضوع. با ما باشید بعد از میان برنامه. وأنزل لكم من السماء ماء
عرض سلام مجدد خدمت همه شما خوبان عزیزان و مهربانان. همچنان با ادامه بررسی موضوع سوء زن بدگمانی در خدمت شما عزیزان و خوبان هستیم با جناب دکتر نور محمد عمر. جناب دکتر، سوء زن اگر بخوایم اسبابش رو بررسی بکنیم، چه دلایلی سبب ایجاد سوء زن میشه که بیشتر بتونیم به اصل موضوع پی ببریم و خودمون رو نگه داریم از اینکه در این موارد واقع بشیم؟ بله، موارد زیادی هستند که باعث میشه که انسان خدای نکرده به کسی دیگه گمان بد ببریم. خب مورد مهمترش همون وسوسه شیطان هست، حالا چه شیطان ابلیس باشه چه شیطانهای انسان باشند. خیلی وقتا هست که انسان هم شیطان میشه و شروع میکنه به صورت، چون که طرف خودش قلبش بیمار هست، یک بدگمانی رو درست کرده، الان شروع میکنه این رو زرق و برقش میده و در اذهان دیگه همچنین فضای بدگمانی رو به وجود میاره. آه فلانی اینطور هست، آها این عالم فلانی دزد هست، فلانی نمیدونم رشوه خوار هست،
عالم فلانی نوکر دولت هست، فلانی جاسوس هست، فلانی فلان، هر یکی در یک فضایی که هستن به صلاح شروع میکنه بد و بیرا گفتن، تهمت زدن، بدگمانی، رواج دادن بدگمانی نسبت به دیگران و جامعه و فضای خانواده، فضای جامعه، فضای محله رو به هم ریختن. بعضی وقتها هست که خب این هم به افرادی که تو جامعه هستند، افرادی که به صلاح بیمار دلند، هوا و هوس کورشون کرده، اونا زیادند، اونا هم اینو میگیرن و به صلاح این وسوسه شروع میشه به تحریک اون هوا و هوس، کلد استحوت و شیاطین، مثل کسی که شیطان اون رو بازیچه خودش قرار دادند و مجبورش میکنند که به صلاح در این فضا داخل بشه. بعضی وقتها هم هست از روی کسایی هستن روی جهل و نادانی یه چیزی رو شنیدن، فکر کردن که بله درسته، یه شایعی بود، یه بدگمانی بود، یه دروغی بود، این رو هم شروع میکنن به اصطلاح نشرش میکنن، همونطور که قرآن مجید میفرمایند و ان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله. وقتی که بیشتر مردم رو حرفاشون رو بگیری، همچین توتیواری دنبالشون را بیفتی، آخرش چی میشی؟ گناه کار میشی و گمراه میشی، از راه خدا به در میری. و یک مواردی هست که باعث سوء زن میشه، همون سوء تفاهم داشتن، که از طرف یه حرفی زد، یه کاری کرد، خب من برداشتم درست نبود، برداشت نادرست من، نصف از حرفش رو شنیدم، نصف از کارش رو دیدم، یه به اصطلاح همه بود در جریان موضوع نبودم، همینطور من وارد به اصطلاح جلسه شدم، یه حرفتی رو شنیدم، یه حرکتی رو دیدم و فکر میکنم بعد دیگه این رو میام خیال بافی میکنم و مثلا همونطوری که شما مثالی زدید در اون در ابتدای برنامه، طرف از همه ماجرا خبر نبود، یه چیزی رو دید، بر اساس همون اومد شروع کرد به خیال بافی و بدگمانی درست کردن. بعضی وقتا هست که خب همون شکل و قیافه طرف باعث میشه که ما بدگمان بشیم بهش. میبینید طرف همچین اخمو هست یا نمیدونم شکلش یه جوری هست، به هر حال تو جامعه هر نوع افرادی هست، هر کسی که لباس ژولیده پولیده بود دیگه معناش نیست که معتاد است، هر کسی که نمیدونم شکل و قیافش به صلاح مطابق میل من و شما نبود دیگه معناش نیست که آدم دروغگو، آدم منافق، آدم چی هست. خداوند انسان ها رو به شکل های قیافه های مختلف پیدا کرده، مردم ذوق و سلیقه های مختلف دارن، هر جوونی که موهاش ریخته بود روشونه هاش نمیدونم سینه‌ش رو باز کرده بود دیگه معناش این نیست که آدم مفسد و فاسدی هست، یا هر مثلا دختر خانومی که حجابش نادرست بود بله مرتکب یه گناهی شده است، اما این دیگه معناش این نیست که دختر فاحشه است. خب این دیگه باعث نشه که مثلا این شکل و قیافه که ما در مورد مردم خیال بافی کنیم و سوی زنهایی رو رواج بدیم. یه مواردی هست که برمیگرده به مثلا سوء تغذیه فرهنگی، یا همونطوری که ما تو فیلم هامون داریم و تو برنامه هامون داریم و نمیدونم اینا، که تلویزیون ما یک تلویزیون ویرانگر، همه رو به جون هم میندازه که آقا در فضای جامعه ما این رو درست کرده، آقا وقتی کسی از یک خانواده ازدواج میکنه یعنی دو تا خانواده با هم ازدواج میکنن، یعنی چی؟ یعنی منی که یه پدر مادر داشتم الان دو تا پدر مادر دارم، همسرم دو تا پدر مادر داره، تا فضای فامیلی گسترش پیدا کرد، محبت ها، برادری ها، دوستی ها، همه باید گسترش پیدا کنه. اما نه، رسانه اومد به خورد ملت ما داد که آقا این مادر شوهره، این مادر نمیدونم همسره، این نمیدونم عروس فلان، خواهر شوهر که خواهره اسمش شد خواهر شوهر و بعد در رفت، این رو اومدن به اصطلاح این فرهنگ های موزی باعث میشه که منی که به اصطلاح سادلو هستم و هیچ بار علمیم، بار به اصطلاح فرهنگیم ضعیف هست، باعث میشه که بدگمان بشن و به اصطلاح توتیوار دنبال اینا بیفتن. یا بعضی وقت هست که اختلافات فکری فرهنگی و ذوق و سلیقه، من چون که مثلا با فلانی از نظر دیانت از نظر مذهب مخالفم، پس هر چون کرد باید بتوپم بهش. نه خیر، خداوند متعال در این مورد میفرمایند لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا، نکنه که وقتی کسایی بدن کارهای بد میکنند یا دینشون بده به نظر شما، باعث بشه که شما در حقشون عدالت رو مراعات نکنی، نه بعدی اونا مال خودشون، اما کارشون هر کاری رو باید به خوبی خوبش سنجید. بله آمریکا داره آدم میکشه، داره دنیا رو ویران میکنه، اما اگر یه کار خوبی کرد دیگه ما اون کار خوبش رو انکار نکنیم،
بله در اون جاش خوبه، در هزار جای دیگهش بده. اعدلوا هو اقرب للتقوى، عدل داشته باشید، انصاف داشته باشید که اون برای تقوا بهتره. خیلی مواردی هست که باعث میشه که انسان سوء ظن یا بدگمان بشه به بعضی، یا مثلا طرف مشهور قبلا معتاد بود، ترک کرد، الان من پلیس رو جلوی خونش دیدم، بله فلانی باز شروع کرد، آقا فلانی میدونی چی کار شده، فلانی باز شروع کرد به اعتیادش، نمیدن به مواد فروشیش، به فلان چی تو؟ یه پلیس از اونجا رد شده بود، من دم در قدرن دم در خونه اون دیدمش. خب این پیشینه پیشین به صلاح که ازش طرف دور شده نکنه، که این هم میتونه به صلاح یکی از اسباب بدگمانی باشه، که ما باید همه اینا رو مد نظر داشته باشیم تا خدای نکرده باعث نشه که به کسی بدگمان بشه. جناب دکتر، موضوعی که شما اشاره فرمودید، خب یک بخشی هست که ما چیکار کنیم که بدگمان نشیم. حالا موضوع دوم، چیکار کنیم که دیگران به ما بدگمان نشن؟ و بعضی وقتا احیانا انسان ناخودآگاه خودش کارهایی رو انجام میده که سبب بدگمانی دیگران نسبت به خودش میشه. چه مواردی رو رعایت بکنیم به ما کمک خواهد کرد که سوء ظن دیگران رو نسبت به خودمون تحریک نکنیم؟ باید یک قاعده کلی رو مد نظر داشته باشیم، و اون اینی که هیچ انسانی حق نداره کاری رو انجام بده که باعث تحریک دیگران بشه که به اون بدگمان بشن. اگه نوع پوشش من، نوع رفتار من، رفتن من به جای مشخصی باعث میشه که مردم به من بدگمان میشن، نباید برم. اگر مثلا شما یک انسان مؤمن و متعهد هستید، در یک فضایی به صلاح میدین که آقا هر کسی رفت مثلا به فلان اداره، همه بهش میگن آقا جاسوس، نمیدونم جیرخار، نوکر دولته. خب نه رو. حضرت علی رضی الله عنه یک مقوله بسیار زیبایی دارند، میفرمایند من اقترب مواطن شبهی اتهم، هر کسی رفت نزدیک شد به جایی که آقا اونجا تهمت ریخته است، اونجا کسی رفت بهش تهمت میزنن، تهمت بهش میخوره. کسی که میره به یه فاحش خونه، به یه شراب خونه، که کسی که دیگه انسان دیگه که میبینه میگه چی؟ میگه فلانی شرابی است دیگه. چرا رفتی؟ از شما حق ندارید، هیچ انسانی حق نداره کاری رو بکنه، باید در زندگیش از رفتار انسان شفاف باشه. اگر موردی بود که فکر کرد که این مورد شاید گمان بدی کسی رو، فعلا اینو اعلام کنه. واسه همینه که ما در مسئله ازدواج داریم که آقا ازدواج باید علنی باشه. شمایی که به سراب نمیدونم دخترتو میذاری با پسر فلانی رفت، آقا با هم آشنا میشن، خب تا اینا بخوان آشنا بشن، زبون شهر پر شده و به سراب یک کلاخچه خراب شده و 7-8 بچه هم چسبونن پشت سر اینا. اون وقت میخوای چیکار؟ این بدنامی و رسوایی رو میخوای چیکار؟ پیامبر خدا که پیامبر خداست، داشتن جلوی مسجد با همسرشون حرف میزدن، یه مقدار جو به سلام تاریک بود، چپ بود، خب دو تا از صحابه از اونجا رد میشدن، دیدن که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله با یه خانومی دارن حرف میزنن، اونا هم خب از اونجا زود زود دوان دوان دور شدن. پیامبر خدا خب میخواستن مزاحم نشن، پیامبر خدا با همسرشون حرف میزنن. حالا پیامبر خداست، شاید این مؤمنی اومده برای سوالی یه چیزی دم مسجد اونم، اما خب یه پیامبر است با یک خانومی که نمیدونم کی هست. خب شاید این رو شیطان مثلا تو قلبا اینا یک وسوسه ای بندازه. پیامبر خدا این دو تا صحابی رو صدا زد، آهای وایسید وایسید وایسید، ایشون این خانم صفیه است، همسر من. صحابه تعجب کردن، فرمودن یا رسول الله، مگه امکان داره که ما به شما هم شک کنیم؟ فرمودند که بله، ان الشیطان لیجری من ابن آدم مجرا الدم، من از این که شما به شک کنید نمیترسم، از این میترسم که خدایی نکرده شیطان بیاد وسوسه کنه تو دلای شما و شما رو به صلاح گمراه کنه و باعث بشه که شما مرتکب گناهی بشید. پس من چیکار کنم که مردم به من بدگمان نشم؟ یکی اینی که اولا دلم رو پاک کنم و من به دیگران بدگمان نشم، تا این انعکاس نکنه واسه بعد، در حال با هر کسی هر طوری رفتار کنید همون رفتار برمیگرده به خودت،
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این مورد میفرمایند که هیچ انسانی کسی دیگر رو به کفر و بدی نگفت، نگفت که مثلا فلانی دشمن خداست، فلانی کافره. خب مگر اینی که یا حقیقت رو داره میگه واقعا اون طرف دشمن خداست یا طرف کافری هست، یا اینی که این کفر و این دشمنی برمیگرده به خودش، خودش میشه از دشمنان خدا، خودش میشه انسان کافر. و در زندگیم شفاف باشم و هر موردی رو که میدونم بله من با همسرم را میرم، با خواهرم را میرم، به خصوص وقتی که مثلا طرفی که مقابل من هست یا که در فضای مثلا دختر پسرها طرف مثلا بد حجاب هست، اینجا دیگه باید یا باش نرم، هیچ باش سلام علیک نکنم در محضر عمومی، یا وقتی که سلام علیک منم باید داد بزنم، آه بله خانم بفرمایید، بله شما همکلاسی بنده هستید، شما نمیدونم همکار بنده هستید، تا مردم هم بدونم که ایشون همکار من هست، ایشون همکلاسی من هست، ایشون هم به اصطلاح به هر حال یا خواهرم هست یا همسرم هست، تا فضا رو نذارم که به اصطلاح به هر حال ما در یک جنگی هستیم با شیطان. خداوند متعال در مورد شیطان میفرمایند که ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا، شیطان دشمن شماست، اون رو دشمن بگیرید. حالا که من دشمنم رو شناختم، میدونم که دشمن من وسوسه میکنه، چه سلاحایی داره، باید با سلاح مشابه با اون بجنگم و الا منم که ضایع میشم. جناب دکتر اگر به ضررهای چیز اشاره بکنید، ضررهای سوء زن، چه ضررهایی رو سوء زن میزنه به انسان و به اطرافیان انسان؟ بله سوء زن خیلی اولین ضررش همینه که خود انسان رو وسوسه میکنه، انسان رو فضول میکنه، انسان رو به اصطلاح باعث میشه که به اصطلاح آدم بدی بشه، برداشت بدی داشته باشه، همیشه در وسوسه و دلهوره باشه، به هر حال یک بیماری های نفسانی و روانی برای فرد به وجود میاره و باعث میشه که در این حال خشم و غضب پروردگار رو برای اون طرف جلب کنه. احیانا این خشم و غضب وقتی که سوی زن خدای نکرده به خدا و رسولش شد، دیگه باعث میشه که انسان به کفر برسه و جهنمی بشه و لعنت و نفرین خدا بر اون باشه. اما در حق مؤمنان شد، دیگه شروع میشه جاسوس میشه، غیبت کن میشه، نمیدونم مغرور میشه، همه این بیماری های دل براش به وجود میاد و خودش دلیلی هست بر فساد دل، بر خراب بودن دل و بیماری های دل یا دل بیمار. و سوء زن در مجموع از صفت های منافقان هست و باعث میشه که خشم و کینه و دشمنی در بین فامیل ها، در بین جامعه، در بین افراد به وجود بیاره، افراد از همدیگه بدگمان باشند، اعتماد به همدیگه نداشته باشند و خود سوء زن خودش هم دلیلی هست که اون طرف به خودش اعتماد نداره. وقتی من به خودم اعتماد نداشته باشم، هر نوع نگاه چپ دیگران رو برداشت بعد ازش میکنم و به دیگران بدگمان میشم. اینا همه به اصطلاح از نشانه های عدم اعتماد هست و از نشانه های این که به اصطلاح از ضررهایی که سوی زن میتونه به یک فرد وارد کنه. جناب دکتر، یکی از مواردی که در پیام های بینندگان هم مشهود هست، مواردی که در بحث موضوع برنامه امروز خودمون هم میگنجه، بحث سوء زن همسرها نسبت به هم دیگه است. این مسئله رو اگر حالا بیشتر روش یک کمی تمرکز بکنیم، گرچه خب این هم در همون دایره کلی داخل هست، اما متاسفانه مشاهده میشه و بیان ها مطرح هم شده، سوال های بینندگان که احیانا یکی از همسران نسبت به همسر خودش بدبین میشه به دلایل مختلف. حالا شاید مثلا خانم محترمی نسبت به شوهرش بدبین میشه به خاطر اینکه در رفت و آمدش دیر میره، مثلا زود میره دیر میاد، یا خبر نداره که کجا رفت و آمد داره، یا موارد مشکوکی رو در تماس ها دیده، یا در گوشی موبایل، یا در هر به حال وسیله که برای ارتباط استفاده میکنه. و نقطه متقابل شاید همین سوء زن رو مردی نسبت به خانم خودش هم داشته باشه. اگر درباره این موضوع هم برای ما بینندگان عزیز صحبتی داشته باشه، سوء زن نسبت به همسران چه مواردی این سوء زن رو تشدید میکنه و تا چه حدی جواز داره، یا اصلا کلا جواز داره که مردی یا زنی نسبت به همسرش سوء زن پیدا بکنه و راهکارهاش؟ در موردی ما در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتیم، یه بنده خدایی خیلی آدم خوشتیپی بود، همسرش هم خوشتیپ بود، خداوند بهشون یه بچه‌ای داد، اما از بخت قدر این بچه اومد سیاه، اومد
خب شک کرد به خانمش که من به این خوشگلی، همسرم این خوشگلی، بچه هم چی شد که همچین به صلاح شکل و قیافش سیاه اومد. اومد پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم شکایت که من به صلاح یه شکی تو ذهنم اومده. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودن که شما چی کاره ای؟ گفتن که من شطور بونم، شطور دارم. خب شطوراتون چه رنگی هن؟ گفتم که شطورام قرمزن. خب حالا یک شده که شطورات یه وقتی مثلا شطور خاکستری سیاهی به دنیا بیارن؟ گفت بله یا رسول الله شده. گفت چرا؟ شطورا قرمزن پس خاکستری چطور شد؟ گفتم که یا رسول الله خوب این نسل در نسل، خب حالا این خدا میدونه یکی از پدران یکی از این شطورا مثلا خاکستری بوده، این هم خاکستری رگش از اونجا رفته. خب اینجا بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم فرمودن که خب اینجا هم ممکنه که از پدران یکی از شما به صلاح همچی شکلی داشته باشه که بچه شما به اون رفته باشه. خیلی وقتا هست که بعضی از مواردی در خانواده به وجود میاد که این باعث میشه که همسر یا شوهر به همدیگه به صلاح سوء زن پیدا کنند. بیشتر این موارد رو وقتی ما با هم برق میزنیم میبینیم که برمیگرده به چی؟ به دور بودن از خدا و قهر بودن با خدا و با قرآن و جهالت با فرامین و آموزه های دین. طرف به صلاح همسری که بد حجاب هست، خب خواه نخواه شوهرش روزی بهش بدگمان خواهد شد. همسری که نمیدونم با مرد بیگانه شوخی میکنه و به صلاح گفتگو داره، با نمیدن بیگانه رفت و آمد میکنه، رفت و آمدهای بیمارد هست، بیگانه رو اجازه میده تو خونش بیاد، به صلاح حتی این بیگانه اگر یکی از خیشان باشه در نبود همسر، همه اینا مفاهیمی که ما در دین داریم، اخلاقیات و مفاهیم دینی رو پایمال میکنه. این همه این قوانینی که خدا برای ما گذاشته، خدایی گذاشته که خالق ماست، ما رو بهتر از خودمون میشناسه، ما رو خلق کرده، ما رو آفریده، همه چیز ضرر و زیان ما رو میشناسه و میدونه و از ما برنامه گذاشته که ما در این ضرر و زیان ها نیفتیم. وقتی ما اینا رو مراعات نمی کنیم باعث میشه که خب یک سوء ظنی به وجود بیاد. الان اگر همچنین مواردی هم بود، ما حق نداریم خدایی نکرده از حریم خودمون تجاوز کنیم و به کسی تهمتی بزنیم، به کسی حرف بدی بزنیم، به خصوص تهمت به یک به اصطلاح زن پاک دامن در نزد خداوند متعال بسیار بسیار چیز بدی است که خیلی به اصطلاح عقاب و شکنجه بدی هم داره. در همین دنیا از نظر به اصطلاح حقوقی مورد بررسی قرار میگیره و طرفی که به اصطلاح همچین تهمتی رو زده مورد مجازات شدید قرار میگیره، مگر اینی که 4 تا گواه داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی وقتی تهمت حقش، حق بروزش، حق ظاهر کردنش وقتی هست که دیگه در خیابون باشه، همه دارن اون رو میبینن. اینجاست که مثلا میبینیم که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم طواف میکردن در خانه خدا و می فرمودن که ای خانه خدا، تو چقدر زیبایی و چقدر خوشبویی و چقدر عظمت و مکانت داری. با تمام این عظمت و با تمام این حرمت و جایگاه تو، قسم به اون که جان محمد در دست اوست که نفس مؤمن، مکانت و حرمت مؤمن از توی خانه خدا بیشتره. مؤمن خونش حرامه بر دیگه هم دیگه، ناموسش حرامه، مال و منالش حرامه، اذیت کردنش حرامه. و ان ظن به الا خیرا، و اینی که ما باید همیشه به مؤمن حسن ظن داشته باشیم. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمودند ایاکم و ظن، از بدگمانی بسیار بسیار برحذر باشید. چرا؟ فان ظن اکذب الحدیث، بدترین دروغ، بدترین حرف بد اینه که انسان به کسی بدگمان باشه و سوء ظن داشته باشه و این باعث بشه که به اصطلاح بهش غیبتش کنه، حقش رو ضایع کنه. خدای نکرده اگر این ویروس بدگمانی در یک خانواده ای ظاهر شد بین همسرین، بین زن و شوهر، اون وقته که دیگه اینا نه احترام همدیگه رو خواهند داشت،
نه از زندگی مشترکشون لذت خواهند برد، همیشه در یک به اصطلاح واهمه، در یک وسوسه زندگی می کنند و کانون این خانواده به جای اینکه کانون رحمت باشه، کانون شفقت و لطف و خوشبختی باشه، میشه فضایی از به هر حال باطلاقی از باطلاقهای جهنم سوزان. جناب دکتر، راه های علاج چیست؟ اگر خدایی نکرده فردی مبتلا هست به بدگمانی نسبت به اطرافیان، چطور میتونه علاج بکنه این بیماری رو؟ بله، همونطور که گفتم که به هر حال این بدگمانی رو شعله اولش رو شیطان میزنه که ما بیاییم به سلام در این باطلاق بیفتیم. خب میخوایم من به کسی بدگمانم، چیکار کنم؟ کی این بدگمانی رو تو قلب من انداخته؟ وسوسه شیطانی. من بیام واسش دعا کنم، خدایا از فلانی در بگذر، خدایا ببخشش، خدایا توفیق عمل خیر بده، خدایا اگر توش بدی هایی هست اصلاحش کن. وقتی من دعا میکنم، در واقع من دارم شیطون رو آتیشش میزنم. شیطونی که میخواست منو به آتیش بکشه، من دارم آتیشش میزنم. اون وقت دیگه بار دیگه نمیاد کنار من، نمیاد پیش من، بدگمانی کسی رو نمیکنه، غیبت کسی رو تو دل من نمیکنه، تا نکنه که من باز باش به اصطلاح در بیفتم و براش دعا کنم. یه مورد دیگه اینی که خودمون جای اون قرار بدیم، که اگه من در همچین موردی می بود من چیکار میکردم؟ در همون حادثه ای که به اصطلاح به مادر مؤمنان وقتی که تهمت زدند، افترا گفتند، حادثه اف، وقتی قضیه به مثلا به ابو ایوب انصاری رسید، خب به همسرش گفت که خانم اگر شما جای عایشه می بودی چیکار میکردید؟ خدا قسم که من هیچ کار بدی نمیکردم. گفتم پس عایشه از تو بهتره. خب وقتی من خودم رو جای طرف مقابل قرار میدم، خب باعث میشه که یه مقداری این فشاری که رو من هست این بیاد پایین، ببینم که بله اگه منم همچنین کاری میکردم یا همچین موردی بود، خب امکان داشت که به اصطلاح من استقامت کنم، من در این رسوایی نیفتم، خب دیگران هم همینطور، و در این حال براش عذر بیارم که بله شاید متوجه نیست، خب شاید نمیدونه. آقا دختری رو میبینی تو به اصطلاح با لباس زشت، با لباس به اصطلاح نیمه اوریان با پسری میره، خب شاید نمیدونه، برو آقا نصیحتش کن، برو به اصطلاح. طرف در یک فضایی از فرهنگی و خانواده اینطوری رشد کرده، اصلا نمیدونه که این کاری که میکنه بده یا زشته یا خوبه، فکر شاید هم فکر میکنه خیلی کار خوبی هم میکنه، فکر میکنه این از آزادی منه، از حق منه که این کارو بکنم. اینجاست که من باید این رو برم اصلاحش کنم، سعی کنم بهش برسونم، مفاهیم درست رو بهش تلقین کنم، و اگر احیانا حرفی زد که این حرف به گمان من بد اومد، چرا سعی نکنم که این رو برداشت درستی ازش بکنم؟ شاید منظوری نداشت، شاید به اصطلاح هدفش من نبودم، من که از اول برنامه، از اول به اصطلاح جلسه در اونجا نبودم. میبینید که الان هم به اصطلاح بعضی از شبکه های موزی میبینید که میاد حرفای بعضی از علما و اندیشمندان و اصلاحگران رو میگیرن، تیکش میکنن، یه جاییشو ور میدارن و ازش تو استفاده میکنن. خب به جای اینکه وقتی من این حرفو شنیدم بگم بله آقای سلیمانی حرفو زد، چرا نرم همون به اصطلاح برنامه رو از اول تا آخر نگاش نکنم؟ خب وقتی که من یه جای سوء زن پیدا کردم باید اصلاح کنم، حتی اگر کسی اومد به من یه حرفی رو رسون، وظیفه من این است که برم بپرسم اینجا اکن فاسقون به نبعین فتبینو، دستور قرآن است که اگر کسی انسانی فاسق اومد به شما یه حرفی رو رسید، شما اگر میخواید به اصطلاح این رو گوش کنید، برید و ببینید که اصل ماجرا از چی بود، چه قضیه بود، برید از طرف بپرسید آقا شما همچین حرفی زدید، منظور شما چی بود، هدفتون از این حرف چی بود. و همیشه هم تو ذهنم باشه که این چه ضررهایی سوء زن داره، که اگر من به مردم به اصطلاح سوء زن پیدا کردم، چه ضرری برای من داره، چه ضرری برای دیگران داره، چه ضرری برای جامعه داره، و اینها باعث بشه که من از این گناه و از این به اصطلاح کار زشت دوری کنم. خیلی ممنونم جناب دکتر. اگر اجازه بدید چند تایی از پیام‌های بینندگان رو هم داشته باشیم و پاسخ اینها رو هم دریافت میکنیم انشاءالله. بیننده عزیزی پرسیدن که با عرض سلام به بزرگان دید، من یک مشکل بزرگی دارم و اگه میشه راهنماییم کنید. من با کسی دوست شدم که من گفت شاید با شما باید قسم بخورید که با من دوست بمونید و
دوستی نامشروعی رو هم من دست به قرآن زدم و پشیمونم، حالا چیکار کنم؟ راهنمایی میکنید. طور خدا تشکر از برنامه خوبتون. جوانی از ایران، حالا توضیح ندادن که این دوستی نامشروع منظورشون چی هست. شاید به هر حال برادری است با برادری سلام علیکی داره در یک به هر حال رابطه نادرستی، حالا اعتیادی هست یا حالا رابطه تجارتی هست یا هر دلیل دیگری که داشته باشه. برادر عزیز، در گناه هیچ قسمی وجود نداره، در کار زشت هیچ قسمی وجود نداره. با قسم شما گناه شرعیت پیدا نمیکنه، قانونی نمیشه. شما خودتون الان درک کردید که این کاری که به صلاح شروع کردید یک گناه هست. دروازه توبه خداوند به روی شما باز هست. توبه کن، به سوی خدات برگرد، نکنه که دیر بشه و اجل فرا برسه و شما در هر گناهی باشید بر همون حالتی که انسان وفات میکنه از این دنیا میره، در روز قیامت بر همون حالت برانگیخته میشه. آدمی که سر گناه هست در روز قیامت با همون گناه از قبرش میاد بیرون. آدمی که سیگار تو دهنش هست و داره میمیره با همون سیگارش میاد بالا. آدمی که نمیدونم داره کار زشتی رو انجام میده، روز قیامت که برانگیخته میشه با همون کار زشتش میاد بالا. اما اینی که شما رو مثلا بیم دارید که دست گذاشتید روی قرآن و قسم خوردید، آقا این قسم شما هیچ ارزشی نداره. این به اصطلاح دست گذاشتن روی قرآن، این قرآن داره شما رو میگه که کار خوب بکن، شما دارید خلاف این قرآن رو میکنید. پس این دست گذاشتن روی قرآن باید شما رو به طرف حق بکشه. هیچ نگران نباش، این قسمت هیچ ارزش نداره، این دست گذاشتن به قرآنت هیچ ارزش نداره. برگرد پیش خدات و انسان درستی باش و این وسوسه شیطانی که من قسم خوردم و قول دادم، این قول و قرارات هیچ ارزش نداره. بیا و آدم درستی باش و پیش خدات عزیز باش. همینی که این سوال رو کردی و در این فکر هستی، یعنی اینی که خدا شما رو میخواد. نکنه که یه وقتی برسه که به صلاح خدایی نکرده، بعضی وقتها هست که انسان در گناه میره و خدا اون رو نمیخواد، از بس رفته در این کار زایه شده دیگه، خدا اصلا این شعور و این احساس درش به وجود نمیاد. پس این احساست رو احترام داره براش قائل باش و برگرد به سوی خدات که خدا تو رو میخواد. خیلی ممنون. بیننده دیگری پرسیدن که با سلام، من در مدت 3 سال که ازدواج کردم زنم به حرفم اعتنایی نذاره و حرفم رو اجرا نمیکنه و همش برعکس عمل میکنه و برخلاف رو حرکت میکنه. من موندم که چیکار کنم و چه راهی رو پیشه کنم. نمیدونم اثر لجبازیه که این کار رو داره با من انجام میده یا اینکه من بهش میگم این کار رو انجام بده انجام نمیده و با من سر جنگ افتاده. حالا چیکار کنم؟ پریشونم و انتخاب خودم هم نبوده. لطفا من رو راهنمایی کنید. برادر عزیز، اولا شما این آخرین از آخر جمله شما من شروع میکنم که شما میفرمایید انتخاب من نبوده. این رو انتخاب خودتون قرار بدید و احساس کنید که این انتخاب شماست. شما زندگی سعادت زندگی الان دست شماست. شمایی که دارید این سوال رو میکنید، یعنی اینی که شما عقل دارید، شعور دارید، شما اون مشکل رو درک کردید. همسر شما شاید هنوز بچه است، شاید برداشت از زندگی بچگانه است. وقتی میگیم فلانی بچگانه فکر میکنه، معناش این نیست که عمرش کمه، نه، شاید هم عمرش 50 سال هم باشه، اما هنوز عقلش عقل بچه هاست، رفتارش رفتار بچگونه است. خب پس این رو باید دلش رو به دست بیاریم، ببینیم که مشکل کار کجاست، چرا همچین موردی هست، از شما ناراحت، دلخوره، دلش رو به دست بیار، کاری بکن که همسرت تو رو دوست داشته باشه. وقتی که محبت به وجود اومد، اطاعت به وجود میاد. پیروی و فرمان برداری بدون محبت نمیشه، بدون عشق نمیشه. بیا عشق و محبت رو در کلبت زنده کن، همش سر به سلام سرزنش نکن، نگون این کارو بکن، اون کارو نکن، چرا این کارو میکنی، چرا اون کارو نمیکنی، فلان، نه خیر، اینا رو چشم پوشی کن، از اشتباهاش چشم پوشی کن، بهش نشون بده که دوستش داری، میخواییش. نگو که به اصطلاح تو رو زور زورکی رو من انداختن، نمیدونم من میخوام زن دیگه بگیرم، من میخوام فلان کنم، من اعلان بکنم، نه، با این تهدیدات نمیشه، شما اون رو بیشتر به اصطلاح آتیشش میزنید. بیا خیلی آرام یک زندگی ساده، خوب و درستی رو شروع کن. و یک موردی هست که ایشون هنوز نمیدونه که شوهر یعنی چی.
وظیفه زن یعنی چی؟ حق شوهر بر زنش چیه؟ حق زن بر شوهرش چیه؟ بیا الان سطح سواد این خانومت رو ببر بالا، اون رو آشنا کن با قرآن، با آموزه های دین، بفهمه که زندگی مشترک معناش چیه، انسانیت معناش چیه، احترام بزرگتر کوچکتر چه معنا داره، حق همسر چیه، همه اینها رو سعی کن به اصطلاح. البته این رو هم اگر احساس میکنی که چون اگر شما بگی باعث میشه که ایشون واکنش نشون بده نکنه، خب راه سومی رو انتخاب کن، یک شخص دیگه ای که به اصطلاح حرف شنوی داره ایشون ازش یا حرفش براش مهم محترم هست، از یک طرف سومی استفاده کن و به صورت غیر مستقیم خانومت رو رشد بده. اون وقته که انشالله به سعادت میرسی. در پی سعادت خودت باش، نه در پی ویران کردن کلبه سعادتی. خیلی ممنون. سوال دیگری رو خواهری پرسیدن: دختری هستم عاشق پسری که هم که او هم رو دوست دارد و ما 4 سال است که با هم حرف میزنیم، اما خانوادهش راضی به ازدواج ما نمیشن. چیکار کنم و دل کندن از اون برام سخته؟ بله، اولا این سوال شما که به سلام میفرمایید که عاشقش هستم و دوستش دارم و اینا همش قبل از ازدواج نه عشقی وجود داره و نه دوستی، اینا همش وسوسه است که ما روی خودمون به سلام خودمون رو باش گول میزنیم. جناب دکتر ببخشید، اگر اجازه بدید من یک فقط اضافه بکنم این صحبت شما. خب محبت که هست، محبت رو نمیشه منکر شد، محبت بین دو طرف که حقیقتا هست، تمایل به وجود میاد، محبت به وجود میاد، اما اینی که من بیام این محبت رو اسمش رو بذارم عشق و بعدش هم برای خودم تصور بکنم که اگر این شد یعنی شد، اگر نشد من داغون شدم، من باید خودکشی کنم برم خودم رو از برج بندازم پایین، اینا همش وسوسه است، خودمون رو گول میزنیم. الان همون آقا پسری که به صلاح با شما همچین رابطه ای داره، میبینی که بعد از مدتی خانوادهش یه دختر خوشگلتر از شما براش پیدا میکنن، دو تا پا داره، دو تا دیگه قرض میکنه، میدره میره اون دختر رو میگیره، اصلا از شما هم نمیپرسه. شما هم یکی به صلاح کسی سوار اسب بیاد به صلاح پول و پله بیشتری به شما نشون بده و چشمک بهتری بزنه و 4 تا حرفای به صلاح زیباتر به شما بده، اون هم از ذهنت میذاری بیرون و میری دنبال این. پس خودمون رو گول نزنیم، واقعی باشیم. خب الان شما یه دختره پسری رو میخواید، ایشون شما رو میخواد، خانواده های شما به اصطلاح راضی نیستند، شما اصلا خودت یه رای رو رفتی که از اول خشتش رو اشتباه گذاشتید یا ایشون خشتش رو اشتباه گذاشته بود. راه رسیدن به همسر باید زیر خورشید باشه، باید جلوی روی همه باشه. الان شما با این رفتارتون که 4 سال با هم به اصطلاح رابطه دارید، فکر میکنید که جامعه خوابه، فکر میکنید کسی این حرفای شما رو خبر نداره، نمیدونید که مردم پشت سر شما چی میگن، فکر نمیکنید که بعضی از این حرفا هم رسیده به گوش پدر مادر اون پسره و هرگز حاضر نیستن برای خودشون یه دختری رو، یک عروسی رو بیارن که مردم در موردشون این و چنان میگن. پس شما خودت کار خرابی رو از خودت شروع کردی، تیشه گرفتی، ریشه خودت رو دادی میزنی. الان راش اینه که اول رابطت رو با خدا درست کنه، خودت رو اصلاح کنی، هم شما هم اون آقا پسره. بعد از این مرحله بعدی این هست که وقتی رابطتون رو با خداتون درست کردید، خودتون رو شناختید، خداتون رو شناختید، دلها دست خداست، این فرج و گشایش رو از خدا بخواید و در این حال پدر مادراتون رو راضی کنید. و راه راضی کردن در پدر مادراتون اولش از خود شما شروع میشه، از رفتار درستتون، از عدم لجبازیتون، از این که نشون بدید که حرف گوش کن هستید، حرف اونا رو میشنوید و از اهرم های اجتماعی که دور بر شما هست هم استفاده کنید، از عموها، خاله ها، دوستان، کسایی که به اصطلاح حرفشون قابل احترام هست. اول دل و قلب پدر مادراتون رو به دست بیارید با رضایت اونها. اگر تونستید ازدواج کنید بسم الله، اگر نتونستید ازدواج نکنید، بدونید که شما برای همدیگه خلق نشدید، هر کسی راه خودش رو بره. چرا که در یک ازدواج 2 تا فامیل ازدواج میکنن. ازدواج الان شما هنوز بچگانه دارید فکر میکنید، وقتی که وارد محوطه ازدواج شدید دیگه این عشق بازی ها و اینا تموم میشه، اونجا زندگی واقعی شروع میشه، اونجا سختی ها شروع میشه، اونجا بیکاری شروع میشه، اونجا نمیدونم مشکلات زندگی شروع میشه و دیگه واقعیت همدیگر رو میشناسید. الان شما
یه ماهید که از دور هم دیگر رو میبینید، شما هم ماهید، اون پسر آقا پسر هم ماهه، شما هم دیگر رو از روی زمین دارید میبینید. وقتی کنار هم رفتید میبینید که تو این ماه چاله هم هست، کوه هم هست، زیبایی هم هست، زشتی هم هست، همه اینها هست. پس بیاییم راه رو درست بریم، رابطه خودمون رو با خودمون درست کنیم و دل پدر مادرمون رو به دست بیاریم. بعد از اون در فکر این باشیم که چطور به همدیگه برسیم و خداوند حتما مسیر رو، اگر ما برای همدیگه باشیم، خداوند مسیر رو برای ما به اصطلاح مهیا خواهد کرد. آمین. جناب دکتر، دوست داشتیم که بازم صحبت شما رو می داشتیم، اما بخت برنامه به پایان رسید. فقط صحبت پایانی شما رو با بینندگان عزیز می شنویم و بعد خداحافظی شما. از همه بینندگان عزیز کمال تشکر را دارم که تا این لحظه با ما همراه بودند و از خداوند منان تمنا دارم که دلهای همه ما رو پاک کنه، صاف کنه، آلایش بده از همه این بیماری های بدی که در دلها هست، از همه این زشتی ها دلها و قلبهای ما رو صفا بده و رابطه من رو با خودش، رابطه بنده با خداش کنه، رابطه ای که در تواضع و فروتنی از ما باشه و کرم و سخاوت و رحمت از جانب خداوند منان. و از شما هم که این فرصت رو در اختیار من گذاشتید کمال تشکر رو دارم و همه تون رو به خدای منان میسپارم. خدا یارتون. خیلی ممنون از حضور شما در این برنامه و همچنین بینندگان عزیز و ارجمند. سعی بکنیم که دلهامون رو صفا بدیم، سعی بکنیم که دلمون به نحوی باشه که نسبت به دیگران حسن ظن داشته باشیم، همون گونه که دوست داریم دیگران اطرافیان نسبت ما بدگمان نباشن و یا اگر اشتباهی از ما سر زد و یا اگر فعل بدی رو از ما دیدند اون رو به حساب کل شخصیت ما نگذارند، چه بسا که ما اون روز و اون شبش توبه کرده باشیم و دیگه کلا دست کشیده باشیم از اون کار. همین گونه با دیگران معامله کنیم، اگر خطایی دیدیم، اگر اشتباهی دیدیم، سریع ما قضاوت نکنیم. اگر خبری از عزیزی به ما رسید، درباره اون چیزی به ما گفته شد، به دیده های خودمون و به اون چیزی که ما از اون میشناسیم و شناخت خودمون نسبت به اون بیشتر اعتماد کنیم تا شنیده های خودمون و صحبت هایی که دیگران درباره اون میگن. عجله نکنیم در قضاوت کردن، حسن ظن داشته باشیم و خوش گمان باشیم نسبت به اطرافیان، علل خصوص برادران و خواهران مسلمان خودمون. و از الله متعال خواهانیم که پدران، مادران، خواهران و برادران، فرزندان و همسران و اساتید، شاگردان، دوستان و آشنایان و همه موحدین رو که قبل از ما از این دنیا رفتن مورد رحمت و بخشش خودش قرار بده و رحمت و بخشش اون بسیار وسیع تر از این است که ما رو بخواد مؤاخذه بکنه. و تشکر میکنم از حضور شما تا این لحظه پای گیرنده هاتون و همیشه عزیزان رو به الله متعال میسپارم. الله یار و نگهدار شما.